شما برو فلان چیز رو فلان کاغذ بنویس، پولدار خواهی شد. آدم عاقل میپرسه که چرا؟ به چه علت فکر کردن به پولدار شدن باعث میشه که یک ماده‌ای به اسم پول، یه ماده کاغذی به اسم پول که دست دیگرانه، بیاد بره تو جیب من؟ فکر کردن به دلایل ایجاد یک خرافه خیلی مهمتر از صرفاً نپذیرفتنشه به نظر. برخورد امروز بعضی ها با مولانا تولید خرافات میکنه. یه دفعه به خودتون میاد میبینید همه اینهایی که میخوان یک شب پولدار بشن دارن از یک سیستمی که میخواد اینا رو کنترل بکنه چیزی میخرن، بهش پولی میدن و اون کسی که میخواد یک شب پولدارشون بکنه و خودش پولدار نیست رو پولدار میکنن. واقعا میشه از خرافات استفاده های بسیار بسیار خطرناکی کرد. قدرت خرافات از اینجا میاد. رابطه مستقیمی من بین فقر و خرافات میبینم. رابطه مستقیمی بین فقر و آیین میبینم. روانشناسی‌های زرد و نمیدونم این سیستم‌های انگیزشی رو نگاه کن، این آدم صحبت نمی‌کنن، میرن رو صحنه داد میزنن. نمیتونی خالصانه تر از اونی که توی یه دبه نشسته رو به آسمون نگاه میکنه داره درخواست بارون میکنه درخواست بکنی و بخوای و بارون نمیاد و میمیره. این خرافات حقیقتاً در آرامش مقطعی ذهن بشر خیلی تاثیر داره. جامعه‌ای که با ادبیات خوب بیشتر آشناست کمتر به سمت خرافات میره. چرا؟ مضرترین خرافه‌ای که کماکان درگیرش هستیم رو چه میدونید؟ فرض کنید 5 یا 6 سالتونه. در قبیله‌ای زندگی میکنید که اون قبیله در جزیره‌ای است که دسترسی به هیچ کجای جهان نداره. خیلی مثال عجیب و غریبی نیست. داریم از این قبایل به ویژه در آفریقا و دسترسی به علم ندارن، تکنولوژی ندارن، موبایل نمیدونن چیه، تلویزیون ندارن، اینترنت ندارن، کامپیوتر ندارن، اساساً دسترسی به علم ندارن. و فرض کنید در یک همچین جامعه هستید، در همچین قبیله زندگی میکنید که حتی برای غذا خوردن هم مجبور شکار بکنه و اگر کسی بیرون از قبیله وارد قبیله بشه قبل از اینکه خودشو معرفی کنه احتمالاً کشته خواهد شد. شبی از شبها میبینید که پهنه آسمون در حال ترک خوردنه و صدای گوشخراشش هم به گوشتون میرسه و بلافاصله مواجه میشید با این که افراد قبیله همگی به صف شدن برای نیایش کردن و سوال براتون به وجود میاد که چرا، چی شده؟ و اگر بپرسید احتمالاً پاسخشون به شما اینه که این اتفاق افتاده چون ما شاهد خشم خدایان هستیم. یه چند ده کیلومتری از این قبیله‌ای که عرض کردم فاصله بگیرید، بیاید به جهان متمدن که به ساینس و علم دسترسی داره، دانشگاه رفته، کتاب خونده، فلسفه میدونه، با علم آشناست و به همین پدیده میگه رعد و برق و احتمالاً چندی بعدش منتظر بارون بباره و حتی گهگداری اگر اراده بکنه، اگر تو منطقه رعد و برق خیزی باشه میتونه حتی این رعد و برق رو مشایعت بکنه. برج‌های بلندی درست میکنن، آنتن‌های فلزی که این رعد و برق رو مشایعت بکنن اونجا به بقیه خونه‌ها اصابت نکنه و حادثه آفرین نشه و حتی پژوهشکده‌هایی هستن که این برق رو در پی این هستن که این الکتریسیته رو ذخیره بکنن. بنابراین این اختلاف تعابیر از کجا میاد؟ ممکنه الان برای شما خنده‌دار باشه ولی خنده‌دارتر از چشم زخم نیست. خنده‌دارتر از دود کردن اسفند برای جلوگیری از چشم زخم نیست. خنده‌دارتر از شکوندن تخم مرغ بالای کسی که ویروس گرفته برای پیدا کردن اینکه چه کسی او رو چشم زده نیست. خنده‌دارتر از ریختن آب پشت سر مسافر و نگرانی از اینکه اگر نریزید اتفاقی بیفته نیست. خنده‌دارتر از این نیست که از در خونه میخواید برید بیرون اگه عطستون بگیره میستید چون احساس میکنید صبر اومده و دومی رو که میزنید میرید چون احتمالاً خطر مرتفع شده. ممکنه به نظرتون خیلی سنتی و عجیب غریب بیاد اینا هم ممکنه براتون خنده‌دار باشه ولی خنده‌دارتر از زمین تختگرایی نیست. خنده‌دارتر از پولدار شدن به واسطه اتصال به فرکانس‌های ثروت نیست. خنده‌دارتر از قانون جذب نیست. پس اینا از کجا میاد؟ سوال اینه که اینا از کجا میاد؟ چرا بخشی از بشریت هنوز درگیر این در حقیقت عبارات و این گزاره ها هستند و همشون رو میشه در یک کلمه خلاصه کرد: خرافات. مهمان امشب، مهمان فیوز پنجم، مجددا جناب آقای علی شاهی هستن، نویسنده، مترجم و پژوهشگر فلسفه و قرار به سوالات ما در این رابطه پاسخ بدن. سپاسگزارم که دعوت بنده رو برای بار دوم پذیرفتید جناب شاهی عزیز و من
ابتدا ازتون میخوام یک تعریف خیلی جامع و جهان شمولی راجع به این عبارت خرافات ارائه بکنید که مخاطب بتونه این تشخیص بده وقتی با گزاره‌ای مواجه میشه که چگونه میتونه این رو اصل و فرعش رو جدا بکنه بدون خرافات. علم شبه علم چیست؟ بله، منم ممنونم از دعوتتون، دم شما گرم. خب میدونید دیگه تعریف هر مسئله خیلی سخته، مخصوصا وقتی که آدم توش دقیق میشه و بیشتر بهش فکر میکنه تعریفش خیلی سخت میشه، ولی من سعیمو میکنم. این که ما تو یک جهانی گرفتار شدیم، یعنی در یک جهانی افتادیم حالا که فعلا زمینه، اگرچه ما تونستیم از زمین هم فراتر بریم و خب طبیعیه که ما برای زندگی در این زمین نیاز داریم که این زمین رو بشناسیم، نیاز داریم که با جهان مواجه بشیم و این بدونیم که هر چیزی چطور کار میکنه، یا هر چیزی حداقل آن چیزهایی که ما باهاش سر و کار داریم چطور کار میکنه. بدون این زندگی غیر ممکنه و خب مجبوریم که آروم آروم شناخت به دست بیاریم، مجبوریم این شناخت رو توی مغزمون انباشت کنیم و طبقه بندی کنیم و خیلی وقتا بدونیم دیگه خب این شکلی کار میکنه، زمین این شکلی کار میکنه، این وقت نمیدونم مثلا کشت، این وقت برداشت، همه اینا رو باید آروم آروم بدونیم و تاریخ زندگی بشر روی زمین یه جورایی تاریخ این دانایی بوده، اینکه بهتر بدونه که جهان داره چی کار میکنه. این دانایی برای ما یه جورایی با داستانها گره خورده. حالا داستان که میگم توضیح میدم داستان یعنی چی. ما شکل کار جهان رو یا شکل کار قسمت‌های مختلف جهان رو به شکل داستان توی ذهنمون ثبت میکنیم و انباشت میکنیم، چون ما گرفتار زمانیم و موجودی که گرفتار زمانه گرفتار روایته. یعنی اگر من از شما بخوام که بگید که دیروز چه اتفاقی افتاده، چون ما گرفتار زمانیم شما مجبوری برای من داستان تعریف کنی. حالا این داستان خب پایه‌ای در واقعیت داره، قطعاً بحثی توش نیست، اما داستانه، یعنی یک سری داره، یک تهی داره، یک روایتی و توالی از اتفاقها پشت سر هم دیگه میاد و شما برای من داستان تعریف میکنی. حتی گزاره‌های ما نسبت به جهان، اونهایی که شکل داستانی و شکل زمانمند ندارن، هم در واقع پشت سر خودشون یک داستانی دارن. وقتی من میگم که همه جهان از اتم درست شده، این خب داستان نیست، یعنی در واقع شبیه قطعه روایی نیست، ولی من دارم چی رو حذف میکنم؟ این که ما رفتیم آزمایش کردیم، بارها و بارها مواد مختلف رو تجزیه کردیم، در آزمایشگاه کار کردیم و بعد به این نتیجه رسیدیم که یک چیزی در نهایت کوچکترین جزء ماده میتونه باشه و به اون گفتیم اتم. این دومی که من برای شما گفتم داستانه، رواییه، توی یک زمانی داره اتفاق میفته و بعد من از این یک نتیجه‌ای میگیرم، میگم که جهان از اتم تشکیل شده. مثلا ما همه آنچه که راجع به جهان میدونیم در واقع داستان‌های مختلفیه که راجع به جهان تجربه کردیم به عنوان بشر و بعد خب ازش نتایجی گرفتیم، یعنی ازش نتایجی راجع به این که جهان چطور کار میکنه. این که من میگم داستان، منظورم این نیست که واقعی نیست، ولی منظورم این نیست که 100% واقعیه. ما با ذهنمون داریم با جهان مواجه میشیم، با ابزار شناختیمون داریم با جهان مواجه میشیم. هیچ تضمینی وجود نداره که این ذهن و این ابزار شناختی به ما دقیقاً همون جهانی که اون بیرون هست رو نشون بده. اون بیرون رو ما بهش دسترسی نداریم، یعنی ما از چشممون، از گوشمون، از عصبهامون بیرون نمیتونیم وایسیم و نمیدونیم که آیا اینها بازنمایاننده دقیق آنچه اون بیرون هستن یا نه، و احتمالاً هم نیستن. ما شواهدی داریم که میدونیم که نیستن. پس این داستان‌ها رو، واقعیت هایی که ما تجربه میکنیم و برداشت ذهنی ما از این واقعیت در کنار هم میسازه و میشه مدل ذهنی که ما انسان ها، مغزمون میسازه برای کار با جهان. تا اینجاش فکر میکنم که یه مقدار یعنی واضح باشه دیگه که چه اتفاقی داره میفته. پس ما داستانهایی در ذهن داریم و از این داستانها استفاده میکنیم برای اینکه با جهان روبرو بشیم. اینکه یک میز چطور کار میکنه، یک لپتاپ چطور کار میکنه، از اینا گرفته تا همون مثال شما، اینکه آسمان چطور کار میکنه. ما داستانهای مختلفی براش درست کردیم که مثلا رعد و برق چیه، چطور کار میکنه. اول
مثلا نمیدونم زئوس بود، اول یک خشم خدایان بود، بعد رسید خب به تبیین‌ها و داستان‌های مختلف و داستان امروز ما اینه که خب یک جابجایی بار الکتریکی در ابرهاست. خب این داستان‌ها تو ذهن ما پره، یعنی میشه خیلی راجبش بحث کرد، حتی نه فقط در مورد خرافات، در مورد مثلا موضوعات دیگه‌ای هم اگر وقت بشه یک روزی حرف بزنیم میشه راجبش حرف زد که این داستان‌ها اصلا چجوری کار میکنن، از کجا اومدن، کدومشون مهمه، کدومشون مهم نیست. یک سری پترن‌ها، یک سری الگوها هست ما هممون تکرار میکنیم بدون اینکه بدونیم این داستان از کجا اومده، بدون اینکه بدونیم این داستانو کی ساخته، کی برای ما روایت کرده. ولی حالا فعلا به این کاری ندارم. اگر من بخوام یک تعریف حالا فعلی، یعنی تعریف مقطعی از خرافات بدم، برمیگرده به همین داستان. ما توی ادبیات، همون کاری که شما هم داری انجام میدی توی کانال خودت و داری یک سری داستانهای خوب رو برای مخاطبت توضیح میدی و این کار خیلی مهمیه. میگم که چرا مهمه. ما به داستان بد، یعنی یه داستان آبکی، تعریفش چیه؟ ما یه سری داستان‌ها داریم که خیلی خوبه، مثلا شما داری شاهنامه رو میگیم، مثلا شاهنامه یه داستان خیلی خوبه، مجموعه ای از داستان‌های خیلی خوبه. رمان‌هایی که ما میشناسیم عموماً داستان‌های خوبن. ولی ما مثلا ممکنه با هم صحبت کنیم، بعد مثلا من بگم که آره آرش فلان داستانو خوندی، بگی آره یه داستان آبکی بود. این داستان بد، داستان آبکی، اولین تعریفش تو ادبیات چیه؟ اینه که روابط علت و معلولیش درست نیست. داستانی که روابط علت و معلولی درستی نداره بهش میگن داستانای آبکی، مثل سریال‌های تلویزیونی، مثلا رمان‌های عامه پسند. مثلا جوون داره تو خیابون راه میره، یک پسر جوون داره تو خیابون راه میره و داره با خودش فکر میکنه که کاش من یک مثلا پورشه داشتم. بعد توی داستان عامه پسند یه دفعه یک دختر بسیار بسیار زیبا پشت پورشه میاد و کنارش وای میسه و بوق میزنه، میگه بیا بالا، من خیلی از تو خوشم اومده، بیا با تو دوست بشم. خب این خیلی آبکیه. چرا؟ چون روابط علت و معلولیش خرابه. این که از توی ذهن این آدم این خواست چطور حرکت میکنه، میره چه چیزهایی رو در جهان تغییر میده که در نهایت به این میرسه که اون دختر بیاد، شاید خودش موضوع یک سریال باشه از اول تا آخر. ولی یک نویسنده بد، یک نویسنده کم تکنیک حوصله نداره اینو بپرورونه و روابط علت و معلولیش رو درست بکنه که دیگران باورش کنن. میاد میگه آقا تصادف بود، مثلا خدا خواست، نمیدونم مثلا انرژی طبیعت بود. خب داستان بد، داستان آبکی، داستانیه که روابط علت و معلولیش و پیرنگش درست نیست و دقیقاً در جهان واقع ما به همچین چیزی ما میگیم خرافات. خرافات ناشی از دانش بسیار بسیار کم راجع به روابط علت و معلولیه و یک اتصال کوتاه ایجاد کردن بین یک واقعه و تأثیرهایی که میذاره. ببینید ما وقتی که بریم دنبال داستان خوب میرسیم به همون رعد و برقی که شما گفتی. رعد و برق فعلا یه داستان خوبه. یعنی چی؟ یعنی روابط علت و معلولیش درسته. خب ابر میاد، ابر این شکلیه، این بار الکتریکی رو داره، اون ابر بار الکتریکیش کمتره یا زمین بار الکتریکیش کمتره. همه اینا در داستان توضیح داده میشه، علت و معلول ها پشت سر هم قرار میگیره و ما یه جایی میبینیم که چه جالب، مثلا خب این نتیجهش شد رعد و برق. اما یه داستان نویس بد چی کار میکنه؟ میگه که خب این خشم خدایانه، صداش میاد از آسمون هم میاد، خشم خدایانه و اینجا تمام روابط علت و معلولی حذف شده. ما در علم، در فلسفه، در ادبیات پی داستان خوبیم و اصلا این کاری که میگم، کاری که تو داری میکنی کار مهمیه. هر چقدر که مخاطب، هر چقدر که انسان ایرانی و اصلا بشر کلن با داستان خوب آشنا بشه، متوجه میشه که آقا برای فکر کردن ما نیاز داریم که علت و معلول ها رو پشت سر هم بچینیم. ما نیاز داریم به این که علت و معلول ها باورپذیر باشن. خب به همین دلیل ادبیات، فلسفه، علم، همه اینا کمک میکنن به شکلگیری داستانهای علی و معلولی خوب، پیرنگهای خوب در ذهن ما. اما اون طرف چی؟ اون طرف داستانهای عامیانه‌ایه که کسانی که خیلی مهارتی در این فکر کردن نداشتن نوشتن. این که میگن خرافات ریشش جهله، ببینید ما الان نسبت به نمیدونم مثلا چشم زخم جهل نداریم، نسبت به رعد و برق جهل نداریم. بشر میدونه اینا چی ان، میدونه که درست کار میکنن یا درست کار نمیکنن. اما خیلی وقتا بشر حوصله نداره، داستان نویس‌های بدی داره. اون حکیمی که به ما گفته که چشم زخم فلان است، خب داستان نویس بدی بوده اصطلاحاً و روابط علی و معلولی رو حذف کرده. پس تعریف من اینه، حالا
خیلی حرف نزنم. تعریف من اینه: داستانی مربوط به جهان که حاصل بدفهمی روابط علت و معلولی در جهانه، یا حاصل کنار گذاشتن روابط علت و معلولی درست در جهان. ما به این میگیم خرافات. مثلا این که شما برو فلان چیز رو فلان کاغذ بنویس، پولدار خواهی شد. اینجا همه روابط علت و معلولی حذف شده. یعنی آدم عاقل میپرسه که چرا من یک چیزی رو این بنویسم؟ این به چی ربط پیدا میکنه که اون به چی ربط پیدا میکنه که همین جوری بیاد یک پولی رو برداره بیاره بذاره تو جیب من. ولی خب این وسط این همه حذف شده، چون اگر حذف نشه ایراد توش به وجود میاد. تو روابط علی و معلولی این شکلی ایراد به وجود میاد، اون شخص نمیتونه توضیح بده. ببین من نمیخوام خیلی خرافات رو سنتی بکنم، شما اصلا خرافات مدرن رو در نظر بگیر. میگن که ساعت 5 صبح بیدار شید، نیم ساعت ورزش کنید، بعد 1 ساعت بشینید به پولدار شدنتون فکر کنید. بعد خب سوال اینه که به چه علت فکر کردن به پولدار شدن باعث میشه که یک ماده‌ای به اسم پول، یه ماده کاغذی به اسم پول که دست دیگرانه، بیاد بره تو جیب من؟ وقتی که مثلا یه نفر به من بگه آقا برو طلا بخر و بعد این طلا رو انبار کن، بعد بفروش، برو بورس بخر، این داره روابط علت و معلولی درست رو برای من توضیح میده. این خرافات نیست. شما اگر این کار رو بکنید ممکنه پولدار شید، ولی اینکه بشینید به پولدار شدن فکر کنید، این روابط علت و معلولیش اصلا اشتباهه، درک غلطی از روابط علت و معلولی. فکر من روی جهان نمیتونه مستقیم تأثیر بذاره. این به نظر من این منشأ خرافاته. داستان بد، داستانی که حوصله نداشتن کاملش کنن، و این تا یه جایی طبیعی هم هست آرش. یه جایی بشر اصلا ابزار کشف این روابط علت و معلولی رو نداشت و مجبور بود که اتصال کوتاه برقرار کنه بین اتفاقی که میفته و بین معلول اون اتفاق، یا اینا رو به هم ربط بده، حتی به شکل اشتباه. ولی امروز هر چقدر که میگذره ما باید حواسمون باشه، ما از علت و معلولهای جهان بیشتر سر در آوردیم. نتیجتاً خرافات برای ما یه جورایی ننگین‌تره اگر بهش باور داشته باشیم. نمیدونم تونستم پاسخ تو بدم یا حالا یه چیزی برای بحث فراهم کنم یا نه. حتما. من به مسئله علیت برمیگردم، به این ماجرای علیت و این رابطه بین علت و معلول و سلسله عللی که قراره یک معلولی رو باعث بشه رخ بده برمیگردیم. ولی از اونجایی که من میدونم که مخاطب عام هم داریم و بحث ما و گفتگوی ما رو مخاطب عام هم میبینه، من اول میدونم که شما ترجیحتون اینه که ریشه‌های فلسفیش رو بررسی بکنیم. در ابتدا خیلی کوتاه، توی زمان کوتاه، ترجیح میدم ریشه‌های جامعه شناسانه خرافات رو با هم بررسی بکنیم که مخاطب عام هم بتونه از این محتوا استفاده بکنه. بعد یه مقداری عمیق‌تر میشیم میپردازیم به ریشه‌های فلسفیش. این که این رابطه علت و معلولی برقرار نیست و این داستان بده و خب حلقه‌های مفقوده متعددی داره، این درست قطعا همین گونه است، ولی خب دیگه اسمش خرافات نبود، علیت درش جاری بود. شما احتمالاً از نگاه پوپری ابطالش هم میتونستی بکنی، یا حداقل اقدام به ابطالش هم میتونستی بکنی و خب مسئله ای نبود. مسئله اینه که اصلا چی میشه که خب این حلقه های مفقوده این وسط کافی نیست برای عدم پذیرشش و یک سریا میپذیرنش. مسئله اینو میذاریم توی بحث ریشه شناسی فلسفیش. اما بپردازیم به ریشه شناسی جامعه شناسانش. آیا فرهنگ و سنت تأثیر مستقیم در انتقال سینه به سینه این تصورات و تفکرات نداره؟ خب با این تبصره که من جامعه شناس نیستم، اما فکر میکنم بشه راجع به این مسئله صحبت کرد، چون ما به هر حال درگیرشیم و باهاش زندگی میکنیم. نه فقط ما ایرانی ها، همه بشر به یک شکل‌هایی با خرافات درگیرن. ما هنوز جامعه‌ای نداریم که بتونه ادعا بکنه که کاملا از خرافات بریه، اصلا خرافات نداره. و خب این توجه ما رو به مسئله مهمی جلب میکنه. این خرافات چیه که این همه ساخته میشه و این همه قرن و این همه هزاره دووم میاره؟ این مسئله مهمیه در جامعه جوامع بشری. چیزی که به نظر من میرسه اینه که ما به واسطه شکل تکاملمون که حالا نمیخوام بازش کنم، دوست نداریم در بلا تکلیفی بمونیم.
یعنی هر کسی اگر با خودش یه لحظه فکر بکنه می‌بینه یکی از بدترین حسایی که میتونه داشته باشه بلا تکلیفیه. این که من نمیدونم چی میشه. و خب خیلی وقتا بلا تکلیفی اصلا برای ما خطرناک بوده. آرش، یعنی ما اگر مثلا توی اون ساواناهای آفریقا می‌خواستیم بلا تکلیف زندگی بکنیم، خوراک شیرها میشدیم. خوراک شیر هم نه، حتی ممکن بود که بابونها هم ما رو بدرن. نتیجتاً ما از همون اولی که اومدیم روی زمین آروم آروم یاد گرفتیم که بلا تکلیفی برای انسان حس خطرناکیه. ما همیشه باید تکلیفمون معلوم باشه، بدونیم کجا داریم زندگی میکنیم، اطرافمون چی هست، اگر یه جایی تاریکه توش چیه، اگر یه جایی قابل دیدن نیست توش چیه. همه اینا رو باید بدونیم برای اینکه در امان بمونیم. و این به شکل تکاملی در ذهن ما اونقدر گسترش پیدا کرده و اونقدر عمیق شده که حتی امروز هم که ما خیلی در خطر نیستیم، شما وقتی تو خونه‌تی درو قفل میکنی یا مثلا یخچال داری غذا رو برای چند هفته نمیدونم مثلا ذخیره کردی، دیگه اونقدر در خطر نیستی، اما هنوز ذهنت از هر نوع بلا تکلیفی فرار میکنه. تکلیفت باید با همه چیز مشخص باشه. اگر روی کاناپه دراز کشیدی و توی اتاق یک صدایی میاد، ذهن شما رو مجبور میکنه پاشی بیای توی اتاق و ببینی اون صدا چی بوده، در حالی که خب مطمئنی نمیتونه خطری تهدیدت کنه. هیچ موجودی که بتونه برای انسان خطرناک باشه از خونه‌ای که در و پنجرش بسته است داخل نمیره. پس ما یک حسی داریم نسبت به اینکه باید سرنوشتمون، نسبت به اینکه باید اون وضعیتمون رو همیشه در دست خودمون داشته باشیم، برای اینکه زنده بمونیم، برای اینکه بهتر زندگی بکنیم. حتی این میتونه خیلی گسترده تر هم بشه، فقط به شرایط محیطی برنگرده. ما دوست داریم سرنوشتمون رو در دستمون داشته باشیم، بدونیم فردا پس فردا برامون چه اتفاقی میفته، بدونیم آینده چه اتفاقی میفته، سرمایه‌گذاری‌های ما به کجا میرسه، تحصیلات ما به کجا میرسه، امنیت شغلی داشته باشیم. همه اینا خواستاییه که ما میخوایم باهاش چیزو دست بگیریم، یعنی یه جورایی سرنوشتمون رو باهاش دست بگیریم. خب جهان متاسفانه یا خوشبختانه خیلی با ما همکار نیست در این وضعیت. یعنی ما جهان رو میریم نگاه میکنیم میبینیم خیلی دغدغه اینو نداره که ما تکلیفمون روشن بشه. پر تصادف، پر چیزهاییه که ما نمیشناسیم و پر علت و معلولهاییه که اصلا به ما ربطی ندارن. جهانو که نگاه میکنیم برای انسان ساخته نشده. نتیجتاً جهان همکار نیست با اینکه ما همیشه تکلیف خودمون رو بدونیم. ما پشت همین دیوار رو هم نمیتونیم ببینیم به خاطر محدودیت‌هایی که در جهان داریم. خب این باعث میشه که اضطراب انسان بیشتر بشه. میخواد همه چیز تکلیفش روشن باشه، ولی از طرفی جهان باهاش همکاری نمیکنه. پر تصادفه، پر ناشناخته هاست، پر چیزهای عجیب و غریبه، پر تغییراته. یعنی خود تغییرات یکی از عواملیه که اضطراب انسان رو بیشتر میکنه. شما هر روز نمیتونی کاملا مطمئن باشی که از خونه میای بیرون به همون شکلی که دیروز رفتی میری سر کارتو برمیگردی. جهان تغییر میکنه، موانع متفاوت میشن. خب این اضطراب شدید بین این که ما میخوایم همه چیز تکلیفش معلوم باشه و ما سرنوشت رو در دست داشته باشیم و جهانی که با ما همکاری نمیکنه، نه فقط جهان طبیعی، حتی جهان اجتماعی که با ما همکاری نمیکنه، به نظر من اختلاف این دوتا زاینده خرافاته. ما سعی میکنیم دیگه یه جایی خودمون رو گول بزنیم، سعی میکنیم یه جایی یه روابطی برای خودمون درست کنیم، یه تعریفی از جهان ارائه بدیم که فقط تکلیفمون تو ذهن خودمون مشخص بشه. یعنی جهان اینجوریه، جهان با انرژی کار میکنه. ما نمیدونیم جهان چجوری کار میکنه و اگر بخوایم بدونیم باید یک عمر صرفش کنیم، ولی میگیم جهان با انرژی کار میکنه. خب و این چون خیال راحت میاره، این چون به لحاظ اقتصاد ذهن خیلی مهمه، یه جایی ما رو آرامش میده. مثل این که شما یک نفری خیلی در اضطراب، حتی خیلی وقتا بهش دروغ میگی، بهش میگی آقا این کار درست میشه، میدونی درست نمیشه ها، ولی بهش میگی درست میشه چون بهش آرامش میده. این خرافات حقیقتا در آرامش مقطعی ذهن بشر خیلی تاثیر داره. یعنی من خیالم راحت میشه، از اون بلا تکلیفی در میام. قدرت خرافات از اینجا میاد. خرافات از اینجاست که از طریق سنت و یک فرهنگی پخش میشه و اون فرهنگ تا وقتی که احساس نکرده که این خرافات دیگه کار نمیکنه، خب به نسل بعد منتقلش میکنه، باعث آرامش نسل بعد میشه. این مسئله است. من کاملا با تو موافقم که فرهنگ و سنتی که خرافاتو منتقل میکنه، ولی ما باید بپرسیم که این فرهنگ و سنت چرا یک جایی احساس نکرده که این خرافات دیگه به دردش نمیخوره، این خرافات دیگه کار نمیکنه. شاید تغییراتش کم بوده، شاید مواجهش با جهان کم بوده، ولی به هر حال بله، منبع خرافات اگر من بخوام بگم، البته نمیدونم حالا وقت دارم یعنی بگم که
4 منبع رو من میتونم برای خرافات مشخص بکنم که این خب 4 منبعی نیست که من مشخص کرده باشم. 4 منبعیه که من الان یه لحظه یادم افتاد فرانسیس بیکن توی یکی از کتاباش مشخص کرده و هنوز هم این 4 منبع خیلی جذابه و خیلی کار میکنه. یکی از منابع خرافات خب قبیله است، اصطلاحاً بهش میگه بت‌های قبیله، اون برداشت‌های اشتباهی که قبیله به ما منتقل میکنه که همیشه همون سنت و فرهنگ و تربیت و آموزشی که قبیله به ما میده، جامعه، خانواده، نسل پیش. یکی از منابع مهم خرافات همین قبیله است. یکی دیگه از منابع مهم خرافات غار، اصطلاحاً بهش میگه بت‌های غار یا همون ذهن، در واقع آنچه که من برای خودم میسازم. مثلا من احساس میکنم که هر وقت با فلان قلم مینویسم داستان بهتری مینویسم تا وقتی که مثلا با مداد مینویسم، تا وقتی که مثلا تایپ میکنم. هیچ ربطی هم نداره ها، ولی من اینو برای خودم ساختم و افکار خودم باعث شده که احساس کنم که این داره درست کار میکنه. پس یکی از منابع خرافات میتونه خود ذهن باشه، خود کاری که ما، تجربه زیسته‌ای که ما در جهان داریم. منبع سوم که اصطلاحاً بهش میگه بت‌های بازار، همین حکمان، همین کسانی که به عنوان مصلحین میان بشر رو تربیت میکنن، همین کسانی که ما اصطلاحاً بهشون میگیم خب اینا هم پیامبرن، مثلا یه جورایی پیامبر این جامعه میان، یا ادبا، اصلا مثلا همون رفتاری که بعضی ها توی فرهنگ ما با مولانا میکنن. یعنی مولانا میتونه منبع یک سری خرافاتی باشه که بیکن اصطلاحاً بهش میگه بت‌های بازار. یعنی میاد اون اصلا یه قصد دیگه‌ای داشته. من نمیگم مولانا آدم خرافی بوده، اگرچه هر انسانی به یک درجه‌ای میتونه به یک خرافاتی اعتقاد داشته باشه. نمیگم هدفش اشاعه خرافات بوده. برخورد امروز بعضی‌ها با مولانا تولید خرافات میکنه. خب این از سمت بازار میاد، اصطلاحاً بیکن بهش میگه بت‌های بازار که همون حکما و ادبان. و چهارمی اصطلاحاً بهش میگه بت‌های نمایش. بیکن معتقد حتی فلسفه و علم هم میتونه تولید خرافه بکنه. یعنی اینجوری نیست که فقط سنت تولید خرافه میکنه و علم و فلسفه 100% دشمن خرافن. نه، خود فلسفه و علم هم میتونن تولید خرافه بکنن. بستگی داره که ما چطور در نظرشون بگیریم و چطور باهاشون برخورد بکنیم. نتیجتاً این 4 منبع رو ما میتونیم به عنوان منابعی که میتوانند خرافات رو منتقل بکنن در نظر بگیریم. خب بنابراین یعنی شما معتقدی که یکی از عوامل در حقیقت اشاعه خرافات همین فرهنگ و سنت بوده، حالا به واسطه این که در قدیم دسترسی به ساینس و علم نبوده، دنبال شورتکات و یک مسیر کوتاه برای سوالهایی که فراذهن بشر اون موقع بوده میگشتن و خب خرافات به اینها پاسخ ساده‌ای میداده. درست هست؟ و اینکه اضطراب رو کم کنن. یعنی اون پرسش ها همراه بوده با یک اضطراب خیلی شدید. شما یه وقتی یک پرسش هایی داری که اضطراب تولید نمیکنه، میتونی الان بهش بپردازی، میتونی 10 سال بعد بهش بپردازی، ولی یه سری پرسش ها داری که اضطراب ایجاد میکنه. برای همین من میگم که اون اتصال کوتاه اهمیت پیدا کرده. وقتی شما میخوای اضطراب تو فرو بنشونی، به هر منبعی چنگ میزنی. این اتصال کوتاه خرافات اینجا معنا پیدا میکنه. اگر شما یک سوال داشته باشی که هیچ اضطرابی براش نداشته باشی و 10 سال بعد به یک جواب خرافی برسی، اون دیگه واقعا خیلی کار عجیبیه. یعنی اون یه جورایی به ساختار ذهن شخص من یا شخص شما برمیگرده. اما اینکه توی اتاق چه صدایی داره میاد و این منو تهدید میکنه و من مجبورم این اضطراب رو سریع بنشونم، یا باید پاشم بیام نگاه کنم، یا باید بسیار بسیار سریع یک توضیح براش فراهم کنم که این صدا از کجا بود. و اینجاست که خرافات نقش مهمی بازی میکنه. پس ما میپذیریم که یکی از دلایل ایجاد خرافات توضیح پدیده‌های ناشناخته است که احتمالاً کسی که این مسئله براش به وجود میاد احساس خطر میکنه و برای پاسخ دادن بهش متوسل به تولید داستان میشه که اون داستان خیلی سریع حتی بدون رابطه علت و معلولی منطقی جواب اون سوال رو بده. حالا هر چقدر هم که این جواب از واقعیت و حقیقت فاصله بیشتری داشته باشه تا راحت‌تر پذیرفته میشه. دقیقاً. خب اینو میذاریم کنار، ولی پس شما میفرمایید که این وسط ایجنسی مهمه. یعنی بشر به دنبال عاملیت میگرده. من از گفته شما این برداشت رو میکنم که البته این رو من توی کتاب The Psychology of Superstition فکر میکنم از گوستاو جاهودا هم من اینو مطالعه کرده بودم، اینو گفته بود.
که بشر چون دنبال معنی میگرده برای زندگی خودش، اساسا ادیان هم خب همین داستان رو بهش ارائه میدن و خب اونم دوباره داستانی بهش ارائه میدن که بتونه بپذیره دیگه. یعنی حاضر نیست که بپذیره که از خلقت، یعنی از چیزی که بهش میگه خلقت، هدف خاصی نداشته. یعنی یک هدف غایی و نهایی این حاضر نیست بپذیره، چون دچار همون سردرگمی که شما میفرمایید میشه. بنابراین فکر میکنه هر پدیده ناشناخته‌ای یک عاملیت پشتشه، یک ایجنسی هوشمند پشتشه و برای اینکه این رو اتصال بده به اون عاملیت داستان درست میکنه، چون حاضر نیست بپذیره که خیلی از اوقات تنهاست. خب اگر همین مفهوم رو برای عوام که درگیر این نگاه هستن در نظر بگیریم، خب یه پدیده بدی رخ میده. خواص میتونن از همین استفاده بکنن، یعنی میتونن ایجاد نظم اجتماعی بکنن، چون این کارکرد اجتماعی داره. یعنی شما به من میگی که خب این آدم ناآرومه، این آدم احساس ترس میکنه، این آدم احساس تنهایی میکنه، این آدم فلان پدیده رو نمیشناسه و به واسطه اینکه نمیشناسه دنبال یک دلیل خیلی دم دستی میگرده براش. و خب این دلیل دم دستی اگر براش توضیح بشه و توضیح داده بشه، یعنی در اختیارش قرار بگیره، که خب یک نظم اجتماعی میتونه درست بکنه. بله خیلی مسئله خوبیه. ببین همین تفاوت بین خواص و عوام که گفتی، حالا من اصلا یه نگاهی بهش دارم. یک سیستم مستبد، یک سیستمی که قصدش کنترل یک جامعه ایه، چون که خب یک سیستم عادی قصدش کنترل جامعه نیست، جامعه خودش برای خودش نظم درست میکنه و خودش رو کنترل میکنه. اما وقتی که ما قرار باشه یک سیستمی داشته باشیم که بخواد جامعه رو کنترل بکنه، اتفاقا همین چیزی که شما میگی یکی از بهترین ابزارها برای کنترل یک جامعه است. به چه شکل؟ ما اول میایم مدام سرنوشت رو از دست اون انسانی که قرار کنترلش کنیم خارج میکنیم. یعنی شما اگر توجه بکنید در حکومت‌های مستبد وضعیت طوریه که مدام ما احساس میکنیم که سرنوشتمون از دستمون در اومده، ما احساس میکنیم آینده‌ای نداریم و با این تکنیک اضطراب بسیار بسیار شدیدتر میشه. در یک وضعیت عادی شما مثلا میگم میدونی بیمه داری، میدونی به این سادگی نمیتونی از کار اخراج بشی، میدونی که یک قانونی وجود داره که اگر مشکلی برات پیش بیاد میتونی بهش رجوع بکنی و حقت رو طلب بکنی. اما در یک سیستم استبدادی ما نه از بیمه‌مون مطمئنیم، نه اینکه از شغلمون اخراج نمیشیم، نه اینکه اصلا قانونی وجود داره، قانون کجا اجرا میشه، به چه شکل اجرا میشه. همه اینها در اضطراب شدید انسان‌هایی که ذیل یک حکومت مستبد زندگی میکنن تاثیر میذاره، به شدت اضطراب میره بالا و اینجا وقت اشاعه خرافاته. اینجا وقت اینه که من اون سیستم حاکم که میخواد اینا رو کنترل بکنه از طریق خرافات که خب خیلی سریعتر هم پذیرفته میشه، چون که خیلی سریع اون استراب رو فرو میشونه، چون علت و معلولش ضعیفه، چفت و بندش قوی نیست و خیلی سریع آقا این دلیلش اینه، اینو این کارو بکنید، مثلا نمیدونم برید مثلا یه چیزی رو آتیش بزنید فلان. و نمیخوام مثلا میگم دوباره نمیخوام خیلی جادوییش بکنم، همین بحث یک شب پولدار شدنی که الان همه جامعه ما دارن ازش صحبت میکنن از کجا میاد؟ این که خب خرافاته. 90% یک شب پولدار شدن هایی که مردم براش برنامه دارن خرافاته. اما اگر توجه بکنید همه اینا یک سرش میرسه به یک رفتاری که کنترل شده است. میدونید، یعنی من برم اینو بخرم، برم روی این سرمایه گذاری کنم و شما یه دفعه به خودتون میاد میبینید همه اینهایی که میخوان یک شب پولدار بشن دارن از یک سیستمی که میخواد اینا رو کنترل بکنه چیزی میخرن، بهش پولی میدن و اون کسی که میخواد یک شب پولدارشون بکنه و خودش پولدار نیست رو پولدار میکنن واقعا. آره و حتی بالاتر. آرش بیا بالاتر، ببین مثلا چه میدونم جریان بورس، یادته جریان بورس چه اتفاقی افتاد؟ و جریان بورس یه خرافه بود، یه خرافه‌ای برای کنترل یه بخشی از اقتصاد و خب اضطراب همه به خاطر اون وضعیت اقتصادی باعث شد که وارد این خرافه بشن، به راحتی وارد این خرافه بشن و هیچ کس نمیپرسید که این خرافه رو کی درست کرده. دقیقاً اونی که میخواد شما رو کنترل بکنه.
اون برنامه داره، چون خرافه خیلی خیلی سریعتر اضطراب من رو آروم میکنه تا دلیل درست. ببین یه نفر الان میاد پیش تو میگه من وضعیت زندگیم خیلی خرابه، راه درست اینه که بهش بگی آقا شما تا 10 سال دیگه باید تلاش بکنی این کارو بکنی، شاید 10 سال دیگه پول به دست بیاری. این جواب اضطراب هولناک اون آدم نیست. ولی راه اشتباه چیه؟ این که من بهش بگم که ببین من یه میکروفون دارم، این قراره 1 ماه بعد قیمتش مثلا 10 برابر بشه، بیا اینو از من بخر، ماه بعد بیا به خود من بفروش، من پول دارم ازت میخرم. میدونی من دارم رفتار اقتصادی اون آدم رو طی این 1 ماه کنترل میکنم، شاید حتی بیشتر از 1 ماه، چون بعد از 1 ماه که این 10 برابر نمیشه من میام یه خرافه دیگه درست میکنم و میگم که نه، گفتن که مثلا اگر فلان موشک بخوره فلان جا این میشه 20 برابر، نگران نباش بهتر میشه. و این خیلی راحت‌تر پذیرفته میشه چون طرف احساس میکنه این اضطراب قراره 1 ماه تحمل کنه نه 10 سال. و دقیقاً داری درست میگی، میشه از خرافات استفاده های بسیار بسیار خطرناکی کرد. بعضی وقتا خرافه شخصیه و به کسی آسیب نمیزنه، ولی بعضی وقتا خرافه جداً تولید میشه به خاطر اضطراب هولناکی که در جامعه وجود داره و در کنارش به خاطر جهلی که وجود داره بی‌تعارف، به خاطر اینکه ما درست از علت و معلولا خبر نداریم، به خاطر اینکه به قول تو ما هنوز متوجه نشدیم پشت هر اتفاقی که در جهان میفته عاملیت وجود نداره. شاید جهان اصلا هدفی نداشته باشه و ما باید شجاعانه بپذیریم که خیلی وقتا حق نداریم، خیلی وقتا نیروها کور. ببین ما هنوز هم میگیم که چیزه مثلا فلانی حقش نبود بمیره، جوون خوبی بود. ما برخورد کردیم با هولناکی جهان و داریم با خودمون میگیم حقش نبود. خب و بعد خرافه اینجا چطور تولید میشه؟ آره چه میدونم مثلا خدا دوستش داشت که زودتر بردش، میدونی؟ و خب هیچ کس نمیاد بپرسه که آقا خدا مگه میتونه تبعیض قائل بشه؟ بر حسب تعریف خودتون از خدا امکان تبعیض قائل شدن نداره. شما دارید خرافه به خدا نسبت میدید. میدونید همین جوری میشه رفت و نشون داد که آقا همین جوری این شکاف‌های اضطراب رو که جهل هم همراهش میشه خرافات پر میکنه. و امروز ما داریم میبینیمش دیگه. اصلا بیاید سنت رو بذاریم کنار، بیاید مذهب رو بذاریم کنار، بیاید خرافات مدرن، خرافات پست مدرن ما داریم میبینیم. چقدر از این آدم ها داریم که بیاید این کارو بکنید پولدار میشید، بیاید این کارو بکنید موفق میشید. من بارها و بارها اینو گفتم و انقدر اعصابمو این عنوان خورد کرد که هنوزم میگم. یک کتابی هست به فارسی هم ترجمه شده، چگونه لئوناردو داوینچی شویم. باورت نمیشه نقطه های این کتاب هم خرافاته. یعنی نه تنها محتواش که اصلا شکلش و فرمش و اینا خرافاته، مثلا حتی نیومده بگه که آقا مثلا باید ما تمرین نقاشی بکنیم، مثلا حتی اینم نگفته. اصلا اعتقادش ما اگه تلاش بکنیم حتما، یعنی زور بزنیم احتمالاً تمام اون استعداد اون یک آدم تو ما جمع، یعنی کاملا احساس میکرد لئوناردو داوینچی شدن اکتسابی همش. درسته؟ دقیقاً. حتی کاش احساس میکرد اکتسابیه. یعنی مثلا کاش کتاب این شکلی بود که آقا بیاین مثلا نقاشی بکشین، رنگ ها رو بشناسین، تمرین هایی که چون ما تمرینای داوینچی رو داریم، تمرین هایی که داوینچی کرده رو بیاین انجام بدین، بعد بیاین تابلوهاشو تقلید کنین. این یه معنایی داشت. میدونی هنوز روابط علی و معلولیش تا یه حدی درست بود. خب نه این شکلی بود که صبح که بیدار میشین به آسمون فکر کنید. باور کن همین شکلی بود که ظهر که میشه مثلا به این فکر کنید که مثلا چه میدونم یه پرنده چطور میتونه بپره. همش از همین چیزای خیالی انتزاعی ذهنی بود و خرافات. یعنی این که مثلا اگر شما بشینید به کار لئوناردو داوینچی فکر بکنید میتونید لئوناردو داوینچی بشید. هولناکه. میدونی یعنی میخوام بگم هنوزم هست، هنوزم این شکاف‌های ناشی از اضطراب و جهل و خرافه داره برای ما پر میکنه و کمتر کسی هست که حوصله داشته باشه داستان خوب بشنوه. دقیقاً داستان خوب بشنوه، یعنی اینکه داستانی که علت و معلول داشته باشه. فقط هم منظورم ادبیات نیستا، یعنی در مورد زندگیش داستان خوب بشنوه. آقا مثلا من استعدادم رو چطور بالفعل کنم؟ جواب من اینه که شما 10 سال باید زحمت بکشی و دیسیپلین رعایت کنی. این علت و معلولش درسته. اما اون انسانی که داره خرافه تولید میکنه برای اینکه بتونه این یکی رو کنترل بکنه بهش چی میگه؟ میگه بیا پک منو بخر، توی 10 جلسه این پکو که گوش بدی شما استعدادت بالفعل خواهد شد و یه پولی به من بده. خب اینجا اون داره شما رو کنترل میکنه، اون داره روی زندگی شما تاثیر میذاره. و خرافات کم و بیش کاملا یک قدرت کنترل کننده هولناک داره به هر حال.
من رهبران سیاسی و مذهبی، یعنی میخوام بدون اینو مخاطب که این خیلی هم شاید برخی از این خرافات حتی ساخته و پرداخته سنت های شما نباشه، ولی قدرت ها این خرافات رو برای شما درست میکنن برای اینکه کنترل پذیر کنن. من مثال میزنم برای اینکه مخاطب با چیزایی که در تماس هست بدونه. اعتقاد به تقدیر و جبر، حالا جبر نه، من جبرگرایی رو با فیتالیزم و تقدیرگرایی متفاوت میدونم واقعا، چون جبرگرایی یک مبحثی است که شما میتونی رابطه علت و معلولی درش برقرار بکنی. ولی اعتقاد به تقدیر، اینکه تقدیر شما نوشته شده، سرنوشت شما مشخص از بد و تولد تا ختمش، از الفش تا یش مشخصه و برگه نمیفته مگر به اذن خدا، پس فلان موقع اعلان این، یعنی تمام این مقاطع زندگی شما چیده شده. این حالا به بند و پیوند علت و معلولی و عقلانیش و حلقه های مفقودش اصلا کاری نداریم. اون بحث من نقد این نگاه نیست که اون خودش بحث جداگونه‌ای میطلبه، ولی به سادگی میتونه به شما القا بکنه که شما در تغییر وضعیت اجتماعیتون ناتوانید. یعنی شما دست شما، اگر این وضعیت درش هستید، تقدیر شماست و سرنوشت شماست و این اگر شما یک عاملیت هوشمندی براش در نظر بگیرید که کسی منو خلق کرده و تقدیر من رو این گونه رقم زده تا به این نقطه برسه، توی این موقعیت زندگی بکنم، مطالبه‌ای هم برای تغییر وضعیت نخواهید داشت. بنابراین این میتونه یک ابزار کنترل باشه. باور به عذاب الهی به عنوان مثال، نیاز نیست خیلی از قوانین رو شما از مجلس بگذرونی به عنوان مثال، حتی در یک کشور دموکراتیک خیلی درگیر این بوروکراسی بشی. شما کافی القا بکنی به افراد اون جامعه که عذاب الهی در کار خواهد بود که اگر این لیست شما شامل اون عذاب خواهی شد. من مثال، یه تحقیق علمی جذابی بود، نمیدونم حتما شما اطلاع دارید ازش. یه تحقیق روانشناسانه بود، اتفاقا فکر می‌کنم رفرنسش رو بعداً داخل دیسکریپشن میذارم که مخاطب بهش مراجعه بکنه. پنیر پارمزان رو شما اگر ندونید و بو بکنید، عذرخواهی میکنم ولی ممکنه، چون این ذهن اقتصادی شما بوی استفراغ براش آشناست، اگر ندونید که پارمزانه ممکنه احساس بکنید که این بوی استفراغه. عذرخواهی میکنم. و یه کار جذاب کرده بودن جناب شاه، یه تحقیق روانشناسی عجیبی هم هستی. توی محیطی یک پرسشنامه‌ای رو میدن به یک خیلی عظیمی از افراد که پر بکنن، شامل سوالات متعددی است و یه پاسخی بهش میدن. خیلی همین در حقیقت تحقیق کرده بودن، جامعه آماری بزرگی داشت، یعنی دقت خیلی خوبی داشت. یک دسته دیگری رو میانن همونجا با همون پرسشنامه ها، اما داخل اون محیط بوی پنیر پارمزان میاد، یعنی این بو متساعد اونجا پخشه و پاسخهایی که دادن به این پرسشنامه و قیاسش با اون پرسشنامه اول که در محیطی است که بوی پنیر پارمزان نمیشه، شگفت انگیزه. نجات پرستر شدن، قومیت گراتر شدن، خودی و ناخودی رو بیشتر رعایت میکنن و بعدن که به دلیلش پرداختن اینه که این بو رو چون براشون ناشناخته است و احساس میکنن که شبیه بوی استفراغه، بنابراین در محیطی که به اون پرسشنامه پاسخ میدن احساس وجود ویروس و بیماری میکنن و این باعث میشه که غریبه درون خودشون رو، یعنی میره ذهن توی اون حالت بقا و شروع میکنه خودی و ناخودی کردن. این مسئله رو تو پاندمی حتما شما هم باش برخورد داشتید. به محض اینکه یک بیماری شیوع پیدا میکنه ما قومیت گراتر میشیم، احساس میکنیم احتمال اینکه خانواده‌مون اینو داشته باشه کمتر از همسایه‌مونه، کمتر از اونیه که تو خیابونه. ببین چه ابزاری میتونه دست حکمرانی بده که شما رو تو این موقعیت قرار بده. نه من راجع به پنیر پارمزان مسلما صحبت نمی‌کنم، ولی موقعیت هایی هست که شما به واسطه عدم قطعیت و احساس خطر رفتار بسته‌تری انجام میدید و این خودش میتونه عامل کنترل اجتماعی باشه. من راجع به عدم قطعیت و امنیت هم صحبت کردم، یه مقدار راجع به اینم صحبت میکنید. اینکه کلاً تو جامعه‌ای که عدم قطعیت زیاده یه مقداری بهش پرداختید. اینکه آدم از آینده خودش مطمئن نیست، اینکه از 2 ساعت بعدش مطمئن نیست، این
خرافات به یک روشی بهش امنیت میده که اصلا دیگه اگر نخواد کسی بهش تزریقم بکنه، خودش این خرافات رو در خودش نگه میداره، یعنی یک عاملی میدونه برای حفاظت از خودش. بله دقیقاً. ببین الان فقط یک بوی پنیر پارمزان که گفتی که خب یک حس ویروس یا حس بیماری داره القا میکنه، میتونه انسانها رو برونه توی اون مرزهای خودشون و آدمها رو خطرناکتر بکنه دیگه. دقیقاً. حالا فکر بکنید که چقدر یک حکومت مستبد دستش بازه برای اینکه این شرایط رو بازتولید بکنه در همه عرصه ها، در حالات مختلف، اینکه مدام امنیت شما رو پایین‌تر بیاره، مدام امیدتون به آینده رو پایین‌تر بیاره، مدام سرنوشت رو از دست شما خارج بکنه و یک جایی میرسه که شما احساس میکنید هیچی دستتون نیست، یعنی همه چیز معلق شده. اصلا ببین این معلق شدن یکی از سازوکارهای حکومت‌های مستبده. مثلا من میتونم مثال بزنم که میگن که خب حکومت مستبد قانون رو تعلیق میکنه. این حرفیه که توی فلسفه سیاسی زده میشه و اصطلاحاً هم بهش میگن وضعیت استثناء. یعنی حاکم میتونه در یک وضعیت استثنایی باشه، یعنی به راحتی بگه آقا اینا رو بکشید، اینا رو زندانی کنید، هیچ کس هم نمیتونه بهش بگه چرا. خب میخوام بگم این وضعیت استثناء فقط در مورد قانون نیست، در مورد همه شؤون زندگی ممکنه اتفاق بیفته. ممکنه هر چیز زندگی شما در این استثناء قرار بگیره، یعنی اینکه شما روش کنترلی نداشته باشی، کس دیگه ای داره کنترلش میکنه و اینقدر این میتونه اضطراب رو زیاد کنه، اینقدر این عدم دسترسی به سرنوشت میتونه این اضطراب رو زیاد بکنه که به قول تو دیگه اصلا حتی خیلی وقتا نیاز نیست که خود اون کسی که داره ما رو کنترل میکنه برامون خرافات بسازه. ما خودمون خرافات میسازیم برای اینکه بتونیم امشب بخوابیم، برای اینکه بتونیم راحت باشیم، آروم باشیم، برای اینکه یک کم بر اضطرابمون غلبه کنیم. خودمون شروع میکنیم به ساختن خرافات و حتی ممکنه این خرافات رو منتشر هم بکنیم، یعنی ممکنه که دیگران هم بپذیرن و تبدیل بشه به یک خرافات جمعی حتی. و کاملا موافقم، یعنی کاملا این مسئله جالبیه که هر چقدر وضعیت زندگی بشر خطرناکتر بشه، به این معنا که کمتر خودش روی سرنوشتش دست داشته باشه، خودش کمتر عاملیت و ایجنسی داشته باشه روی سرنوشتش، زمین بازی خرافات بازتر میشه. بله دقیقاً همین شکلیه. آره. ولی یه سوال حساسی من دارم و برای خودم واقعا یعنی دلایلی میتونم براش پیدا بکنم، ولی دلم میخواد که این اون فرازی باشه که مخاطب خیلی بهش توجه میکنه. رابطه مستقیمی من بین فقر و خرافات میبینم. رابطه مستقیمی بین فقر و آیین میبینم. حالا مذهب خودش هم نوعی از، فقط مذهب رو نمیگم، هر نوع آیینی. بله. یعنی شما از مراکز شهرها که دورتر میشید، میزان تمایل به آیین بیشتر میشه. به واسطه همون تمایل و پذیرش خرافات بیشتر میشه. این اشتباه نشه، منظور من این نیستش که متمولین این رو ندارن، حالا به اون هم خواهم پرداخت، ولی من راجع به عمومیتش صحبت میکنم و فکر میکنم یه مقداری که بهش دقت بکنید احتمالاً هم عقیده خواهید شد با من که شما هر چقدر از مراکز شهرها دور میشید و به زاغه ها نزدیک میشید، هر چقدر درگیر فقر که میشن مردم، میزان تمایلشون به خرافات، به آیین، به مذهب، به متافیزیک، اساساً به یک عملیات بیرونی، به یک موجود دیگری که در حال کنترل هست و هر اتفاقی میفته دست اوست، بیشتر میشه. چه رابطه‌ای بین این دوتاست؟ خیلی آره من موافق هستم، ولی میخوام یکم گسترشش بدم. ببین من فقر رو قطعاً فقر مادی میفهمم، ولی میخوام بگم که فقر فقط فقر مادی نیست. یعنی بیایید اینجوری تقسیم بندی کنیم که ما به عنوان انسان ابزارهایی داریم برای کنترل جهان اطرافمون، و در نتیجه برای کنترل سرنوشتمون، برای کنترل آیندهمون یه سری ابزارها داریم. یکی از مهمترین این ابزارها پول دیگه. شما هر چقدر که پول داشته باشی، جهان اطرافتو بهتر میتونی کنترل بکنی، نتیجتا سرنوشت رو هم بهتر میتونی کنترل بکنی. تعارف که نداریم، هر چقدر که تمکن مالی داشته باشی، قدرتت روی سرنوشت تا یه حد زیادی بیشتره. از اون طرف
فقط این نیست، یعنی ما ابزارهای دیگه‌ای هم برای کنترل جهان داریم، مثل دانش، مثل مثلا نمیدونم اعتبار. شما یه وقتی هست که پول نداری ولی اعتبار داری و از طریق اعتبارت میتونی جهان رو کنترل بکنی، خب جهان اطرافت رو کنترل بکنی. من فقر رو اینجوری میفهمم: نبود ابزارهایی برای کنترل جهان و برای کنترل سرنوشت طبیعتاً اضطرابی ایجاد خواهد کرد که زمین حاصلخیزی برای خرافاته. هر چقدر که شما ابزار کنترل جهان رو از دست بدی، اضطرابت بیشتر میشه، اون بلا تکلیفی بیشتر میشه و بیشتر به سمت خرافات رو میاری. و دقیقاً یکی از مهمترین ابزارهای انسان برای کنترل جهان پوله. نتیجتاً شما هر چقدر که از سمت ثروت حرکت میکنی به سمت فقر، کنترلت روی جهان خودت و کنترلت روی سرنوشت و آینده خودت کمتر میشه و این باعث میشه که شما اون اضطراب رو حالا یا با نمیدونم دارو فرو بشونی اگر بتونی، اگر پولت برسه، یا با خرافات. پس بیدلیل نیست که ما هر چقدر رو به حومه شهرها حرکت میکنیم، رو به جاهای فقیرتر به لحاظ مالی حرکت میکنیم، خرافات رو بیشتر میبینیم، خیلی خیلی بابتره. اما خیلی وقتا هم هست که وقتی به سمت آدم‌هایی که کمتر دانش دارن حرکت میکنیم، حتی اگر پول هم داشته باشن، باز یه دفعه شیوع خرافات بیشتر میشه. مثلا چه میدونم، از سمت دانشگاه و جوامع دانشگاهی، حالا هر چقدر به سمت بیرون حرکت میکنیم میبینیم خرافات خیلی راحت‌تر پذیرفته میشه. هر آنچه که ابزار دست ماست به عنوان بشر برای این که بتونیم جهانمون رو کنترل بکنیم، هر چقدر که اینو از دست بدیم، ما ذهن یه جوری تربیت شده که میخواد یک راه ساده جای این بشونه، یک اتصال کوتاه جای این بزنه و آروم بشه. نتیجتاً خرافات قوی‌تر خواهد شد. ولی کاملا موافقم، به خاطر اینه که یک آدم ثروتمند تا حدود زیادی میتونه جهانش رو کنترل بکنه. به همین دلیل نیاز نداره که برای خودش توجیه درست بکنه که اگر این اتفاق برام افتاد یا اگر اینجوری شد من اینجوری راحت ترم. مثلا چه میدونم، یه آدم ثروتمند اونقدری پول داره که لازم نباشه خرافاتی راجع به غذا داشته باشه، اما یه آدم فقیر میتونه کلی خرافات راجع به غذا داشته باشه. خوردن این زشته، خوردن اون ضررهای آنچنانی داره. اگر مثلا شما هر شب گوشت بخوری، مثلا چه میدونم، بخت از شما رخت میبنده، یعنی دیگه شما بخت نخواهی داشت. خب اون آدم کنترل داره، میتونه گوشت بخوره، میتونه گوشت نخوره، نتیجتا به این خرافات نیازی نداره. اما منی که پول ندارم رو این خرافات که این خرافه که هر شب اگر گوشت بخورم ممکنه در زندگی بدشانسی بیارم، آرومم میکنه. به من یه آرامشی میده که اگر مثلا من در هفته یه بار میتونم گوشت بخورم، خیلی هم ناراحت نباشم. خب میخوام بگم کاملا موافقم و یعنی من فکر میکنم سازوکارش اینه، یعنی هر چقدر ما قدرتمون روی کنترل جهان رو از دست بدیم، بیشتر به سمت خرافه کشیده میشیم. این چیزی که من از پاسخ شما میفهمم اینه که به هر حال انسان تمایل به عاملیت داره، به اینکه عاملیت احساس بکنه در هر اتفاقی و یک بالانسی داره. این عاملیت از دست ما که خارج میشه، ما این عاملیت رو میسپریم به متافیزیک و میریم سمت خرافات. و هر چقدر که این عاملیت در دست خود ماست، ما کمتر میسپریمش به خرافات، چون ما خودمون میتونیم کنترلش بکنیم. شاید مثال واضحش این باشه که یک آدم متمولی که توی ماشینش نشسته و با ماشین روبرویی برخورد میکنه، خیلی راحت تر این رو به عنوان یک حادثه میپذیره که بیمه پس فردا خسارتشون میده، تا اون آدمی که در فقر دست و پا میزنه و وقتی که برخورد میکنه ماشین جلویی و احتمالاً ممکنه بیمه هم نداشته باشه، تصورش اینه که روزی امروز من هم که برام مقدر شده بود همین بود. دقیقاً. آره، فقط من یه چیزی رو اگر ممکنه تصحیح بکنم و البته بابه، ولی من میخوام تصحیح کنم که متافیزیک میتونه یک رشته تخصصی خیلی دقیقی یعنی در درون فلسفه باشه. متافیزیک صرفاً به معنای مابعد و طبیعه یا اون ماوراء و طبیعه، یعنی به نظرم بیایم همینجا یک جدا کنیم، ماوراء طبیعه با مابعد طبیعه رو جدا کنیم و متافیزیک مابعد طبیعه است، یعنی اینکه طبیعت چگونه شکل میگیره و میتونه خرافه نباشه و اصلا میتونه با خرافه مبارزه کنه، ولی ماوراء و طبیعه قطعاً میتونه خرافه باشه. نه، مقصود نظر من ماوراء و طبیعه است، چون متافیزیک رو میشه به عنوان بخشش رو به عنوان یک علم هم بررسی کرد. آره. بخش اعظمی از علم رو ما هنوز دسترسی نداریم. یه زمانی گالیله اومد گفت زمین به گونه‌ای که شما فکر میکنید نیست،
به گونه دیگری این دوره اون نمیچرخه، اون دوره این میچرخه و خب همه احتمالاً در حقیقت متهمش کردن به خرافه‌گویی. در صورتی که بعدن که علم پیشرفت کرد و بهش دسترسی پیدا کردن متوجه شدن که خب درست میگفت. اتفاقا این خوب شد بهش اشاره کردی، چون این یک بهانه است برای برخی که شبه علم رو بیان میکنن، شبه علم رو به گونه ای بیان میکنن که ابطال پذیر نیست. من برای اینکه مخاطب بدونه این رو توضیح میدم، ببخشید من پا تو کفش شما میکنم جناب شاهی، ولی وقتی یه گزاره‌ای به شما به نحوی ارائه میشه که شما اصلا نمیتونید برید سمت باطل کردنش، به عنوان مثال من میتونم به شما بگم من یک بمب ساعتی نامرئی روی این میز دارم روبروی خودم و اگر دست بهش بزنم جهان منفجر خواهد شد. شما به هیچ طریقی نمیتونید این رو ابطال بکنید و این بهش میگن گزاره‌ای که ابطال پذیر نیست، ادعایی که ابطال پذیر نیست و خب نتیجه هم نداره. بنابراین اونهایی که شبه علم میارن و مطرح میکنن از همین موضوع استفاده میکنن که خب علم تا اینجا پیشرفت نکرده، ما استقرا میکنیم که یه همچین اتفاقی میفته، یعنی این گونه که شما تصور میکنی آن گونه میشود، شما نامه رو بنویسی بندازی تو چاه آن گونه میشود، شما اگر بشینی با خلوص نیت چیزی رو بخوای و بهش فکر بکنی بهش میرسی. و خب واقعا افسوس داره شما نمیتونی بهش پاسخ بدی که توی اون مناطقی در کره زمین هست که مردم دارن از سوء تغذیه میمیرن، از تشنگی میمیرن و شما هر چقدر هم که بخوای با خلوص نیت چیزی رو درخواست بکنی یا در نگاه مذهبی دعا بکنی، نمیتونی خالصانه تر از اونی که توی یه دبه نشسته رو به آسمون نگاه میکنه داره درخواست بارون میکنه درخواست بکنی و بخوای و بارون نمیاد و میمیره. بنابراین دریافت من این بود که ما دنبال تعادل در عاملیت هستیم. بریم یه مقداری عمیق بشیم به ریشه های فلسفی خرافات. چه اتفاقی میفته الان که در دنیای مدرن هستیم و دسترسی به اطلاعات هست، دسترسی به دانش هست، به سادگی هم فراهمه، باز برخی درگیر خرافاتن. ببین خرافه سازان هم بیکار نمیشینن دیگه. من گفتم که خرافه یک داستان بده توی ذهن که قسمت علی معلولیش حذف شده یا قسمت علی معلولیش خیلی آبکیه. خب آره این شکلیه، ولی خب خرافه سازان هم یاد میگیرن اینو و سعی میکنن یه وقتایی تقلید بکنن از اون علت و معلولی که در فلسفه و علم وجود داره، سعی میکنن تقلید کنن. شبه علم یا شبه فلسفه از اینجا به وجود میاد که یه مقدار صورتش رو شبیه علم کردن، یعنی اومدن 2 تا علت هم اونجا بهش اضافه کردن، یه زنجیره‌ای از علت و معلول ها هم ساختن که برای یه عده‌ای باورپذیره. یکم اومدن جلوتر، یکم چطور بگم ماهرانه ترش کردن اون خرافه رو. ما خرافاتی داریم که ماهرانه هم ساخته شده، یعنی یک قسمتی از علت و معلول هم توشه دیگه اونقدر مستقیم نیست که شما این تعویض رو بگیر بنداز گردنت شما رو از همه خطرها محفوظ میداره. اینجوری هم نیست. میان 2 تا دلیل هم به این اضافه میکنن، یعنی مثلا میگن که این تعویض به خاطر اینکه این کلمه توشه، این کلمه روی انرژی هستی تاثیر میذاره، انرژی هستی کوانتوم ها رو میفرسته به سمت خطرها مثلا و از خطرها جلوگیری میکنه. اینجا ما 2 تا زنجیر علت علی و معلولی اضافه کردیم به این. خب و این یه مقدار متقاعد کننده تر میشه برای یه عده‌ای و خیلی وقتا هست، یعنی اینم بذار توی پرانتز بگم، خیلی وقتا چون این روند علی و معلولی خیلی قوی نیست، خیلی کامل نیست، خرافه سازها مجبورن از ابزارهای نمایشی استفاده بکنن برای اینکه اینو به دیگران بقبولونن، بفهمونن، از ابزارهای خطابه‌ای و رتوریک استفاده کنن. مثلا دعانویس‌های قدیم رو نگاه کن، توی تاریکی می نوشتن، خیلی با صدای بم عجیب غریبی حرف می زدن، سعی می کردن اون خرافات با یک فضایی که میسازن به اونا منتقل کنن و سعی کنن که اونا بپذیرن این خرافاتو. امروز هم ما اینو داریم، همین روانشناسی‌های زرد و نمیدونم این سیستم‌های انگیزشی رو نگاه کن، این آدم صحبت نمی‌کنن، میرن رو صحنه داد میزنن، یه رفتارهایی میکنن خارج از اون روند علی و معلولی که سعی کنن روی مخاطب تأثیر بذارن. خب یک قسمتش اینه که خب الان اطلاعات وجود داره و بر مخاطب
که بره دنبال این اطلاعات. من نمیگم که همه انسان‌ها ذاتاً دنبال دانستنن، نه، ولی میخوام بگم که الان خیلی راحت‌تر میشه رفت دنبال اطلاعات و واقعاً چک کرد که آیا اون 2-3 زنجیر علت و معلولی که به این خرافه اضافه شده واقعاً آیا وجود داره. مثلا شما نگاه کنید، صبح تا شب ما پست اینستاگرامی میبینیم و الان دیگه مد شده باهاش یه شوخی هم میکنن، مثلا یکی میگه آب بخورین، یکی میگه آب نخورین، یکی میگه گوشت بخورین، یکی میگه گوشت نخورین، میدونین؟ و هر کدوم هم یه 3-4 تا زنجیر علی و معلولی بهش چسبوندن که این علمیه. آیا شده تا حالا، من روی سخنم با مخاطبه، آیا شده تا حالا تشریف ببرید و واقعا سرچ بکنید توی سایت های معتبر، توی مقاله های معتبر که این حرفی که این بابا زد واقعا علمیه یا نه؟ من میتونم بگم بله، آب نخورید، چون اگر آب زیاد بخورید مثلا نمیدونم فلان اتفاق میفته، مثلا چیزی که یادم میاد الکترولیت از دست میدید. خب این الکترولیت یه قیافه باحالی داره، یکم علمیه و یک علت و معلولی داره جور میکنه، ولی آیا واقعا شما بعد از اینکه این حرفا از من شنیدید میرید دقیقاً سرچ بکنید از منابع معتبری که موثقه، ببینید که آیا واقعا شما اصلا روند از دست دادن الکترولیت این شکلی هست یا نه؟ این بر شماست، این بر مخاطبه. اگر به فکر زندگیتی، اگر میخوای که یعنی میدونی، من یه چیز جالبی آرش، من همیشه میگم کل پروژه من یه جورایی تلاشه برای اینه که به آدما بگم، به مخاطب خودم بگم آقا بلا تکلیفی چیز بدی نیست، حداقل امروز چیز بدی نیست. شما میتونید بر اون اضطرابی که میخواید جهانو بشناسید غلبه بکنید، مدتی بلا تکلیف بمونید، راه حل درست رو، روند علی و معلولی درست رو پیدا بکنید. راه موزیسین شدن این نیست که شما روزی مثلا 5 ساعت به بتهوون فکر بکنید. این راه کوتاهشه که هیچ نتیجه‌ای هم براتون نداره. شما میتونید در اضطراب موزیسین شدن 10 سال باقی بمونید و تمرین بکنید، دیسیپلین رو رعایت بکنید و بعد موزیسین بشید. این یه مثال سادهشه. خب یکی این که بر کسانی که این راه و روش رو میدونن، برای آدمایی مثل تو مثلا که این راه و روش رو میدونی، هست که یه وقتایی بیان صحبت بکنن که آقا شما نباید تحت تأثیر رفتارهای رتوریکال و خطابی خرافه سازان قرار بگیرید. حالا این رفتارها میتونه رفتارهای نمایشی باشه، میتونه رفتارهایی در نوشتار باشه. این تفکر انتقادی که الان داره بولد میشه، برجسته میشه و من خیلی دوست دارم و ازش خیلی حمایت میکنم، به خاطر همینه که آقا خیلی وقتا تکنیک هایی وجود داره، مثل همون اتاق تاریک اون دعا نویسه، مثل اون دادی که اون یارو بابا روی صحنه میزنه، خیلی تکنیک‌های نوشتاری وجود داره که انسان‌ها رو فریب میده. یعنی من معتقدم که مخاطب خیلی وقتا فریب میخوره، حق داره فریب بخوره. یک سری تکنیک‌ها وجود داره که شما اونا رو توی نوشته به کار میبری و مخاطب قبول میکنه این روند علی و معلولی درسته، این روند داره درست طی میشه و خیلی جذابه و خیلی جالبه و اون تکنیک رو نمیبینه. پس یه ور وظیفه مخاطبه که پی اطلاعاتی که امروز در دسترس همگان هست بره، یه ور وظیفه کسانیه که با ادبیات، با علم، با ادبیات، با فلسفه، با این چیزا آشنان، که بیان بگن که آقا این تکنیک ها میتونن تکنیک های خطرناکی باشن. البته ما از دوران باستان اینو داشتیم، مثلا مغالطات هم یه چیزیه برای همین دیگه، که بیاید این تکنیک مغالطه رو متوجه بشید که این خرافات رو به خوردتون ندن. امروز خیلی گسترده تر شده، امروز تکنیک های خیلی زیادی وجود داره. امروز اگر یه نفر حتی مثلا یه روپوش سفید تنش بکنه، یه گوشی روی بدنش بندازه، بعد بشینه توی بیمارستانی فیلم بگیره، همون صحنه سازی شما رو متقاعد میکنه که این دکتر و احتمالاً یه چیزی سرش میشه، در حالی که ممکنه دکتر نباشه، ممکن هم هست دکتر باشه و چیزی سرش نشه. یعنی اون یه تکنیکه برای تاثیرگذاری روی شما. بنابراین یکی از دلایل مهم که فقط البته تنها دلیل نیست، جهل و عدم آگاهی است. یعنی به این نتیجه میرسیم که از جهل و عدم آگاهی استفاده میشه و خب خرافه تولید میشه و جامعه که پیشرفت میکنه به میزانی از آگاهی که میرسه، خرافه ساز هم خودش رو همسان میکنه، همراه میکنه، آپدیت میکنه و شروع میکنه خرافه های به نظر شبه علمی تولید. کوانتوم که شما بیان کردی دیگه اصلا عذاب علیمه برای من دقیقا. چون مثلا ماکس پلانک کلی جون کنده که بگه در ذرات ساب اتمیک، این ذرات کوچکتر از اتم، اتفاقات
برخی از اتفاقات، حالا من خیلی دارم کلی میگم، اتفاقی و تصادفی رخ میدن. و خب ببین از این مفهوم، چون ما به ساب اتم دسترسی نداریم الان، عموما توانایی سنجش بصری نداریم، این قشنگ شده یک ابزار برای اینکه برای شما اصلا من جدیدن که این یه مباحثی توی اینستاگرام من میبینم با ارتعاش فلان چیز شما همسان بشید، نمیدونم کیهان ذرات کوانتومی رو به سمت شما جاری و ساری میکنه. ذرات کوانتومی حرکتشون تصادفی اگه میشد کسی به اینا شکل بده که خیلی خوب از یه بلا تکلیفی علمی در می اومدیم که اصلا خیلی چیز عجیب و غریبی است. بنابراین میفرمایید که این خرافه سازان هم خودشون رو آپدیت میکنن و احتمالاً این به این لیست مغالطات فلسفی که یه سری دیگه هم باید اضافه بکنیم، از اون سیاه قدیمی یه سری چیزا اضافه هم باید بشه. اما اشاعه خرافات یه روش دیگه هم داره و این مربوط به اقتصاد ذهن میشه. به اینا پرداختیم که خب خرافه پردازان هم خودشون رو بروز میکنن، اما یک روش قدیمی داره این موضوع که به اقتصاد ذهن مربوط میشه و اون هم تکراره. من خیلی دلم میخواد که راجع به فرایند ذهن صحبت بکنیم، اینکه ذهن نحوه پذیرشش و این اقتصادی پذیرفتنش چگونه است و چرا دروغ اگر مکرر تکرار بشه جانمایی میشه در ذهن و ذهن کمتر پیش میاد که اگر اون دروغ رو بپذیره دنبال مسیر صحیح و رابطه علت و معلولی بره. یعنی یک عبارت وقتی هی تکرار میشه و مخاطب اون عبارت بار اول، بار دوم، بار سوم، بار دهم بهش فکر نکنه تقریبا میپذیردش و من بعد این تثبیت میشه در ذهنش و پروسسش دیگه نمیکنه. یه مقدار راجع به این موضوع میخواستم صحبت کنیم. دقیقاً. این یه کارکرد دوگانه‌ای وجود داره که این دوتا با هم دیگه هم بستن، که دقیقاً همین اقتصاد ذهن، یعنی اسمش اقتصاد ذهنه که تو داری میگی. یکیش این که کلن ذهن ما به لحاظ تکاملی یاد گرفته که هر چقدر هزینه کمتر صرف کنه بهتره، برای اینکه خب مغز خیلی انرژی میبره و خب انسان در طول تاریخ خودش، در بخش بزرگی از تاریخ خودش اونقدری غذا و منابع نداشته که یه جورایی بتونه مثلا چطور بگم، یه جورایی بتونه هندل کنه اینو و راحت به مغزش غذا برسونه و مغز یاد گرفته که کوتاه‌ترین و کم هزینه ترین پاسخ‌ها رو بپذیره. این یه چیزیه که توی ذهن انسان هنوز هم وجود داره. ما اگر قرار باشه به یک پرسشی باشه که دو شکل پاسخ داشته باشه، یکیشون در چند جمله باشه و نیازی به فکر کردن نداشته باشه و یکیشون رو باید مثلا 2 سال راجبش فکر بکنیم و مطالعه کنیم و بخونیم، قطعاً مغز اون چند جمله‌ای رو انتخاب خواهد کرد، قطعاً، برای اینکه کمتر انرژی مصرف بکنه، به راحتی کمتر انرژی مصرف بکنه و فکر کردن بیشترین میزان انرژی رو از مغز میگیره. فکر کردن هم به این معنا که ما بیایم روندهای استدلالی و روندهای علی معلولی رو کنار هم بچینیم و پله به پله نتیجه بگیریم. این یکی از کارکردهای ذهنه که مستقیما به اقتصاد ذهن بستگی داره. ما باید باهاش کنار بیایم، به شکل غیر تکاملی بهش فکر بکنیم و یعنی به لحاظ تکاملی ما اون چند جمله‌ای ها، اون پاسخهای ساده، اون داستانهای آبکی رو خواهیم پذیرفت. مثلا من یه چیزی رو تو پرانتز بگم، همین داستانهای عامیانه هم پذیرفتن بیشترشون فقط این نیست که موضوعاتشون عشقی، مردم بیشتر دوست دارن، نه، یکی از دلایلش اینه که خیلی ساده تر میشه فهمیدش، خیلی ساده تر میشه باهاش کنار اومد. حتی اگر روند علی و معلولیش درست نباشه، نیازی نیست که کل اون رمان رو شما حفظ داشته باشید، چون روی یک سیستم بسیار بسیار ساده سوار شده. اون سیستم بسیار ساده شما رو متقاعد خواهد کرد، مغزتون رو متقاعد خواهد کرد که اینو بپذیرید. این یک کارکرد دوم اینه که ما میدونیم که مغز با جهان ارتباط مستقیم نداره. مغز توی یک حفره‌ایه، توی یک تاریکی محضیه که از طریق عصب‌ها به جهان مرتبط شده. یعنی ما یک سری درگاه‌های ورودی داریم که بهش میگیم حس‌های مختلف، لامسه، بینایی، چشایی، اینها اطلاعات رو از جهان میگیرن و به مغز میفرستن. و مسئله اینه که مغز در حالت عادی خودش
که با جهان مرتبط نیست ابزارهایی نداره، یعنی در مغز تعبیه نشده و به شکل تکاملی هم تعبیه نشده که بتونه در مورد این اطلاعات قضاوت بکنه. به همین دلیله که خیلی الان معتقدن که شما اگر هیچ حرکتی هم نکنید و فقط ما محرک بدیم به این 5 حس شما بدون اینکه تو اون سیستم قرار بگیرید، مغز احساس میکنه که تو اون سیستم قرار گرفتید. به همین دلیله که وقتی که ما خوابیم و رویا میبینیم، خواب میبینیم، احساس نمیکنیم که ما تو جامون دراز کشیدیم و داریم یه فیلم میبینیم. واقعا فکر میکنیم توی اون رویاییم، چون برای مغز فرق نمیکنه که این اطلاعات از کجا میرسه. این اطلاعات اگر از جهان بیرون برسه یا اگر در یک سیستم باشه، یعنی یک دستگاه باشه که بتونه این اطلاعات رو به جای اینکه از جهان بیرون بیاد خودش بسازه و به این درگاه‌های ورودی ما بده، مغز باز فکر میکنه اینا از جهان واقع اومدن. این کارکرد دومه و این کارکرد دوم خیلی به چیزی که تو میگی ربط پیدا میکنه. وقتی که این اطلاعات با بسامد بالا به مغز مخابره میشه، مغز احساس میکنه که اینا واقعیه. تکرار اینجا قدرت پیدا میکنه که وقتی که یک بار میاد، مغز ممکنه احساس کنه که خب این یک اشتباه بوده. وقتی 2 بار میاد، وقتی 3 بار میاد، وقتی 10 بار میاد، یواش یواش مغز متقاعد میشه که خب بله، این درگاه‌های ورودی که من دارن اینو مخابره میکنن، پس احتمالاً یه همچین چیزی در جهان بیرون وجود داره. این چیزیه که بهش میگن تلقین، که از طریق تکرار اتفاق میفته. تلقین اون چیزیه که ما مغز رو توش کلک میزنیم، یعنی هی میایم اطلاعات اشتباه رو با بسامد بالا و تعداد زیاد و تکرار خیلی زیاد میفرستیم به سمت مغز و یه جایی مغز متقاعد میشه اگر ابزاری نداشته باشه، اون ابزاری که اصطلاحاً امروز بهش میگیم ابزار انتقادی، اگر ما مغزمون مسلح نباشه به این ابزار، اگر مغز ما مسلح نباشه به رابطه درست علی و معلولی، به درک درست از ادبیات، به درک درست از داستان، که این خیلی به کاری که هم من انجام میدم هم تو انجام میدی مربوطه، اگر مغز به اینها مسلح نباشه، اون تکرار رو بعد از یه مدت باور خواهد کرد و میگه که خب پس سیستم جهان اینه، جهان اینجوری داره کار میکنه، چون خودش که با جهان در ارتباط نیست و درگاه‌های ورودیش هم مدام دارن این پیام رو مخابره میکنن. نتیجتاً ما میتونیم خرافات رو به کسی تلقین بکنیم، یعنی مدام بهش بگیم ببین الان شبه، ببین الان شبه، یا مثلا برعکس ببین الان روزه. اگر یه بار بگیم خب مغز میگه ممکنه روز باشه، ممکنه شب باشه، ولی اگه 100 بار بگیم مغز متقاعد میشه که روزه، در حالی که ممکنه الان شب باشه. و از همین بگیر برو بالا و خب خرافات اگه قیافه منطقی تری هم پیدا بکنه، مغز بیشتر بهش عادت میکنه. این تکرار در کنار اون سادگی که مغز بهش تمایل داره باعث میشه که قشنگ بشه خرافات رو در ذهن یک نفر به شکل تلقین به وجود آورد، انگار که ما بستیمش به یک دستگاهی و به جای اینکه ادراکاتش رو از جهان بگیره داره از اون دستگاه میگیره. اون و نکته جالب میدونید چیه؟ خود جهان هم با تکرار داره کار میکنه. من خونم رو میشناسم برای اینکه بارها و بارها وارد شدم و فهمیدم این خونمه و مغز اصلا داره با تکرار کار میکنه و این تکرار میتونه تکرار غلط باشه، میتونه تکرار همون پاسخ بسیار بسیار ساده‌ای باشه که اتفاقا مغز هم تشنشه، دوست داره بپذیره. برای مبارزه با این کار باید مغز رو مسلح کرد و یعنی در حالت عادی مغز برای این مسئله مسلح نیست و به راحتی تسلیم این مسئله خواهد شد. این تکنیک تکرار مکرر دروغ خیلی الان جدی تره. به واسطه بروز و ظهور شبکه‌های اجتماعی مخاطب یک دیتای غلط بمباران میشه از صبح تا شب، یعنی به سادگی یک ویدیو رو میشه یک شبه علم رو، یک خرافات رو میشه وایرال کرد و بمباران اطلاعاتی میشه، دائما براش تکرار میشه و اگر بهش فکر نکنه تن در خواهد داد. من راجع به این تکرار میخوام یه صحبت بکنم. یه جایی پرداختیم به رابطه فقر با آیین، رابطه فقر با مذهب، رابطه فقر با اشاعه خرافات و تمایل بیشتر به خرافات که خب نتیجه گیری کردیم ازش. فرمودید شما که میتونه فقر اقتصادی باشه که مد نظر من بود، اما فقر فرهنگی هم ممکنه باشه که بین متمولین هم ممکنه شما این رو ببینید. یک نفر که فقر فرهنگی داره با اینکه متمول هست، دم به ساعت ممکنه برای آگاهی از 1 ماه 2 ماه، 1 وعده 2 وعده که میتونه 1 روز 2 روز یا 1 سال 2 سال یا 1 یا 2 قرن باشه مراجعه بکنه به فالگیر و این رو میبینید شما. موضوع تکرار اونجا برای من جذاب و خطرناک میشه که ما حتی برخی از خرافات رو تبدیل به یک
سرگرمی میکنیم و حول اون گرده درست میکنیم. من مثال میزنم. ممکنه یک نفر به نظرش بیاد اگر توی یک جمعی نشسته و فنجون قهوه تک به تک اون آدم ها رو برگردونده و از تهش شروع میکنه به ایده پردازی و چیزهایی میبینه، این خطرناک به نظر نیاد اگه صرفا یک سرگرمی است. اما سوال اینجا به وجود میاد که اگر این رفتار آیینی صرفا برای سرگرمی هی تکرار بشه، یکی یا دو جا باعث بشه اون چیزی که بیان شده در آینده نزدیک رخ بده، میتونه تبدیل به فاجعه بشه بعدن. یعنی همین رفتار شاید اجتماعی که میگم توی گرده رخ میده، تکرارش ممکنه واقعا تبدیل به خرافه بشه، حتی اگر صرفا داره برای سرگرمی انجام میشه. این خیلی برای من مسئله است، چون من اینو بسیار میبینم. یعنی یک زمانی خب میرفتن سراغ فالگیر و این حرفی، این مسئله که دارم میگم تا همین چندی پیش هم من میدیدم که یعنی شما کانتنت میدید تو شبکه‌های اجتماعی که اگه این خطوط کف دست نمیدونن فلان خط فلان جا رو قطع بکنه شما عمرت کوتاه میشه، قطع نکنه عمرت بلند میشه. و سوال ممکنه برای کسی پیش نیاد که خب آدم‌های جوونی که ممکنه تو جنگ بمیرن احتمالاً این خطای متقاطع و نامتقاطع بسیار دارن که تو سن کم میمیرن. اما این اگر این رسم و رسوم اجتماعی که حتی ممکنه بدونیم که خیلی هم واقعیت نداره، این اگه تکرار بشه خطرناک نیست؟ چرا قطعا خطرناکه. ببینید به یه چیز جالبی اشاره کردید. تکرار با یک سیستمی در جهان کار میکنه. تقریبا احتمال هر چیزی در جهان 50-50 دیگه، چون ما ازش خبر نداریم، نمیدونیم که چه اتفاقی میفته. و تکرار با بسامد بالا خب همیشه یه جایی درست هم خواهد بود. یعنی مثلا من هی بیام هر روز بهت بگم که آقا مثلا شیء X کالای X سال بعد نایاب میشه. خب هی اینو سالها تکرار بکنم، بالاخره یه سالی نایاب میشه دیگه. یعنی سیستم جهان یه شکلیه که ممکنه همیشه این ور نباشه، یه ورم اون اتفاق بیفته، یه ورم اون ور این شکلی بشه. این تکرار بالا از این مسئله سوء استفاده میکنه. من 10 بار میگم 10 بار غلط در میاد و چون پیشفرض بقیه اینه که این مثلا یک جمعیه، به قول تو یک گرده‌ایه، یک تفریحیه داریم میکنیم، اون غلط ها رو نمیبینن. اما یک بار که درست در میاد، 2 بار که درست در میاد، یه مرتبه برای عده‌ای این تصور رو ایجاد میکنه که نکنه درسته، نکنه این یه چیزی داره میگه. میدونی یعنی من هر چیز جهان رو میشه پیش بینی کرد. یه چیز جالب بهت بگم، این موردی یاد من آورد. این انیمیشن هایی رو دیدی که با یه سری رمز و راز و با حذف کارگردان و فلان و اینا میذارن روی یوتیوب که مثلا یه سری پیش بینی ها کرده این انیمیشن ها و خب یه سری نمادها هم بهش اضافه میکنن برای اینکه اون مرجعیت رو ببرن بالا و مثلا ذهن ما رو یه مقدار درگیر بکنن که اینا کیان که این پیش بینی رو کردن. بعد میبینی که مثلا از این پیش بینی یه مدلی ترند شده بود. سیمپسون ها رو میفرمایید. خیلی چیزای دیگه الان میسازن. الان مثلا یه سری مثلا من اون روز یه انیمیشن دیدم ساخته بودن که مثلا توش آمریکا به ترکیه حمله میکرد. خب نکته اینه که الان هر کدوم از ما اگر درست بشینیم پای اخبار و درست بشینیم پای تحلیل ها، میتونیم از این پیش بینی ها بکنیم. یعنی مثلا بگیم آقا الان وضعیت مثلا تایوان خرابه، تایوان یا هنگ کنگ حالا دقیقاً یادم نیست، و توش آمریکا با چین درگیره و ممکنه که یه روزی به جنگ آمریکا با چین بیانجامه، یا ممکنه که آمریکا با چین با تایوان وارد جنگ بشه و خب آمریکا هم حمایت بکنه. این چیزیه که بعید نیست، ما از طریق روابط علت و معلولی میفهمیم، ولی میتونیم اینو چیکار کنیم؟ توی انیمیشن بسازیم که آمریکا با چین مثلا وارد جنگ میشه. اگر این اشتباه در بیاد کسی نمیبینش، به عنوان یک انیمیشن تخیلی همه از کنارش رد میشن. اما اگر درست در بیاد، اون موقع اون سازنده اون انیمیشن، ایده پرداز اون انیمیشن ممکنه به عنوان پیشگو شناخته بشه. خب این امکانش خیلی کمه اگر ما یک بار این کارو بکنیم، ولی هر چقدر که اینو تکرار بکنیم امکانش بیشتر میشه. اگر من در مورد همه اخباری که امروز میاد پیشبینی خودم رو بنویسم
بعد در موردش انیمیشن بسازم، دارم تکرار میکنم دیگه، هی دارم یه کاری رو تکرار میکنم، بعد یواش یواش 3 تاشم درست در میاد، 5 تاشم درست در میاد و این ممکنه که یه عده‌ای رو متقاعد کنه که من پیشگوام و اینو نمیبینن که من دارم همه چیز رو پیشگویی میکنم. 95% اشتباه در میاد، اون 5% هم که درست در میاد به خاطر ذهن آینده نگر من نیست، به خاطر ساختار جهانه، به خاطر اینکه جهان در یک احتمال 50-50 قرار داره. شما هر چیزی که میگید 50% ممکنه درست در بیاد، 50% ممکنه غلط در بیاد. خب میخوام بگم که دقیقاً تکرار میتونه همین کارو بکنه و ما میبینیم که این فرقه ها، این سیستم های نمیدونم حالا ایلومیناتی یا چیزایی که به فراماسون ها نسبت میدن، اینا از این سیستم تکرار استفاده میکنن، پیشگویی های با بسامد بالا پشت سر هم و یک سری تکنیک ها بهش اضافه میکنن، نشان شناسی ها، نمادهای عجیب، و بعد اینها رو تکرار میکنن، آخرش 5 تاش درست در میاد دیگه، و بعد اون 5 تا رو بولد میکنن. یکی از بمباران های خرافات در جهان امروز ما همینه که اینها رسانه دارن، مثلا شما، من، اینا رسانه داریم و بعد اون 5 تا رو بولد میکنیم. هیچ کس دیگه نمیپرسه اون 95 تایی که پیشگویی کردی و اشتباه در اومد چی، اونجا علمت کار نمیکرد یا اشتباه بود یا چی، ولی ما میتونیم اینو بولد کنیم و بعد بمباران خبری کنیم. او دیدید که این درست حد زد، دیدید که این درست حد زد. این اتفاق خیلی جاها میفته، تو سایت‌های شرط بندی هم میفته. ما هم نتیجه همه فوتبالا رو پیش بینی میکنیم، 5 تاش درست در میاد دیگه بالاخره دیگه، ولی اگر رسانه‌ای داشته باشیم که اون 5 تا رو بولد بکنه، ما میتونیم به عنوان یک خرافه ساز به ذهن مردم یه چیزایی رو القا بکنیم و این خیلی خطرناکه، خیلی خطرناکه. با توجه به اینکه بخش اعظمی از گزاره‌هایی که ما امروز تحت عنوان خرافات پذیرفته میشون زمانی محور زندگی بشر بوده، حالا برای آرامشش، احساس آرامشش در مقابل مخاطرات احتمالی که منشأش رو نمیدونسته. آره. ولی با توجه به این که امروز بخش اعظمی از اونها رو ما میدونیم که خرافاته، یعنی همه دیگه بهش اذعان میکنن که خرافاته، اما روزی از ارکان رکین استدلال بشری به حساب میومد. حالا استدلال که مزاحه ولی زندگی رو به قول از نگاه خودشون جلو میبرده. آیا شما فکر میکنید که روزی بیاد که خرافات به طور کامل از بین بره؟ ببین نمیدونم، یعنی این نیاز داره به دانش دقیق 100% راجع به ذات بشر که خب ما هیچ کدوممون ازش اطلاعی نداریم. یعنی من با بهترین دانشمندان مغز که صحبت میکنم و بزرگترینایی که حالا دست ما بهشون نمیرسه، میگن که تقریبا دانش ما از مغز هنوز نزدیک به صفره و با این دانش نزدیک به صفر واقعا پیشبینی یه همچین چیزی خیلی خیلی به نظرم خودش یه مدل خرافه است. یعنی اگر من بخوام الان پیشبینی بکنم، همون شبیه رفتار خرافیه. ما نمیدونیم که مغز، ذهن و سیستم بشر چطور عمل میکنه. یک سری کارکردهاشو میشناسیم، تا حدودی هم در موردش صحبت کردیم، حالا خیلی عمیق‌تر هم شده بشر، ولی ما هنوز ناآگاهی بسیار بسیار زیادی داریم و نمیدونیم آیا این مغز توانایی این که کاملا از شر خرافات رها بشه رو داره یا نه. ما هنوز به این مرحله نرسیدیم، هنوز این دانش رو نداریم. من میتونم یه سری چیزای جالب شاید اجتماعی بگم. ببینید مثلا جامعه‌ای که با ادبیات خوب بیشتر آشناست کمتر به سمت خرافات میره. چرا؟ چون ذهنش آروم آروم یاد میگیره که چطور علت و معلول ها کنار هم چیده میشه، چطور اگر من میخوام حرفی رو بزنم یا به موضوعی فکر بکنم باید علت و معلول ها رو کنار هم بچینم. جامعه‌ای که سخنان علمی، رسانه‌های علمی، تریبون‌های علمی توش خیلی زیاده، کمتر سمت خرافات میره، چون مردم در معرض این اکتشافات علمی، در معرض این دانسته‌های علمی قرار میگیرن و خب بالاخره یک جایی توجهشون جلب میشه و خب این باعث میشه خرافات یه مقدار کمتر بشه. جامعه‌ای که با فلسفه زیاد ور میره میتونه تا حدود زیادی از شر خرافات رها بشه، چون فلسفه اصلا کارش دشمنی با خرافات. این که اگر تو حرفی میزنی، یک آیی و یک بیی، فلسفه از تو مابینشو میخواد که چطور از آ به ب رسیدی. این تکنیک فلسفی، استدلال‌های فلسفی، چیدن این استدلال‌ها کنار هم تمرین بزرگیه برای اینکه ما هر مسئله‌ای رو خیلی راحت باور نکنیم.
جامعه‌ای که توش نهادهایی وجود دارن که میتونن ارزش گذاری بکنن، ارزش اخبار یا ارزش دانشی که داره تو اون جامعه منتشر میشه کمتر سمت خرافات میره. مثلا این که آقا به فلان خبرگزاری یا به فلان سایت کمتر توجه بکنید، ما دانشگاهی هستیم، ما اعتبار داریم، شما ما رو پذیرفتید، ما داریم میگیم اینها میتونن منشأ خرافات باشن. این میتونه روی جامعه تاثیر بذاره برای اینکه کمتر سمت این بمباران اطلاعاتی برن. چون من الان بعضی وقتا از دوستانی میشنوم که آقا مثلا چه میدونم بلند میشی 3 لیوان آب بخور. بعد میگم خب چرا؟ یعنی دلیل علمیش چیه؟ میگن هیچی، فلان پیج گفته. میدونی عموما این پیج ها و اینا و فلان. خب اگر منابعی باشه، اگر مراجعی باشن که تعیین بکنن که آقا این اعتبار داره این نداره، نه که برن ببندنشون. منظورم یه قدرت دولتیه، یک نظارت دولتی نیست، یک سیستم نقد درست حسابیه که شاید بشه اصلا بهش گفت همین ادامه یعنی عینیت تفکر انتقادی توی جامعه، که آقا ما به لحاظ تفکر انتقادی بررسی کردیم، این منبع معتبر نیست، اون منبع معتبرتره. اگر ما جامعه‌ای که اینو داشته باشه خب کمتر به سمت خرافات میره. اینا رو من میتونم پیش بینی کنم که این ابزار باعث میشن که ما کمتر به سمت خرافات بریم. اما این که انسان کاملا از خرافات بری بشه و دیگه هیچ وقت خرافاتی نداشته باشه چیزی نیست که من حداقل بتونم الان پیش بینی کنم و جوابشو بدم. اگر شخصی و بر حسب نظر خودم بخوام حرف بزنم بعید میدونم، ولی میگم به دانش بسیار بیشتری نیاز داریم برای اینکه دقیق بشه حرف زد. بنابراین با توجه به پیشرفت علمی و این اطلاعات گسترده‌ای که در دسترس مردم هست و این سخت جانی خرافات، من حداقل میتونم نتیجه‌گیری بکنم که بیشتر خرافه نشون دهنده نیازهای روانی و فرهنگی و اجتماعی یه جامعه به پاسخ به ناشناخته هاشه و چقدر بهتره که ما بریم سراغ ناشناخته ها که دلیل منطقی براشون پیدا بکنیم. یا عملاً میشه گفت فکر کردن به دلایل ایجاد یک خرافه خیلی مهمتر از صرفاً نپذیرفتنشه به نظر. آره درسته؟ خیلی تمرین جالبیه. ما اصلا بعضی وقتی یک خرافه حالا ما که نمیدونیم خرافه است، یک گزاره‌ای به ما میرسه و ما بهش شک میکنیم و بهتره که به همه چیز شک کنیم. این خیلی این درس بزرگیه که فلسفه به بشر یاد داد که بهتره ما به همه چیز شک کنیم. خیلی وقتا تمرین خوبیه که اون گزاره رو بگیریم و ببینیم آیا ما میتونیم سیستم استدلالیش رو بچینیم، آیا میتونیم سیستم علت و معلولیش رو بچینیم، آیا میتونیم دلیلی براش پیدا بکنیم و اگر نمیتونیم آیا میتونیم با جستجو کردن این دلیل رو فراهم کنیم. و وقتی نه از طریق ذهن ما و نه از طریق جستجو کردن منابع معتبر نمیشه براش دلیلی پیدا کرد، اون موقع باید یه روش دیگه‌ای با اون سیستم، یعنی یه روش دیگه‌ای برای مواجهه با اون گزاره انتخاب بکنیم. ممکنه هست حتی اونجا به این نتیجه برسیم که خب بله این خرافه است دیگه، اگر من نمیتونم، منابع نمیتونن، کسی تا حالا نتونسته، مجبوریم ما فعلا اینو به عنوان خرافه در نظر بگیریم. به نظرم اتفاقا تمرین خوبیه و من فکر میکنم که یعنی یه قسمت بزرگی از کاری که ما داریم میکنیم مثلا همین مبارزه با خرافه است. اصلا باید همین شکلی باشه. در واقع من معتقدم فکر، تفکر دقیقاً در مقابل خرافه قرار میگیره و تفکر اینجا یعنی این که جور کردن استدلال ها، جور کردن دلیل ها، چیدن علت ها، چه در ادبیات، چه در فلسفه و چه در علم این وجود داره و ما هیچ کدوم از اینا رو، و حالا این من میگم ادبیات، خیلی ها ممکنه بگن بله مثلا 100 سال تنهایی که واقعی نیست، بله واقعی نیست ولی خرافه هم نیست، چون که استدلال و علت و معلولش خیلی دقیق و درست چیده میشه. ادبیات داستانی اونجاییه که به ما فرم فکر کردن رو یاد میده. اگر میخواید درست فکر بکنید باید ادبیات داستانی بخونید و محتوا میتونه فلسفه باشه، میتونه علم باشه و اینها میتونن یه مقدار با خرافات مبارزه بکنن و ما اگر به این سلاح‌ها مغزمون رو مجهز بکنیم احتمالاً میتونیم یه مقدار از درصد خرافاتی که در طول روز میپذیریم کم بکنیم. این ادبیات داستانی که میفرمایید برای کسی که علاقه به فلسفه نداره یا برایش ثقیل و سخت فهمه خیلی واقعا میتونه کمک کنه. دقیقاً. چون بعد از خوندن چند تا رمان پایه و اساسدار قرص که این علیت درش مشخصه، ذو ابعاده، به همه وجوه یک شخصیت پرداخته، شخصیت پردازی و پیرنگ‌های درست داره، کم کم ذهن اون مخاطبی که صرفاً یک داستان و یک رمان خونده ساخته و پرداخته میشه برای درک رابطه بین علت و معلول
و اگر 10 تا رمان قوی بخونه و واقعا 11مین رمان یک رمان خیلی سبک و ضعیف جلوی چشمش بذاری نخواهد خوند. همون مخاطبی که ممکن تحصیلات آکادمیک و فلسفی اصلا نداشته باشه، اصلا آشنایی با فلسفه نداشته باشه، میتونه دسترسی به این آگاهی پیدا بکنه که بتونه بین علت و معلول یک رابطه منطقی برقرار بکنه و اگر رابطه منطقی درش نمیبینه حداقل بهش شک بکنه، چون همون آگاهی از همون نقطه شروع میشه که در حقیقت ایراد شک میکنه بهش. آره، در انتها من اینو بگم که خرافات یه داستان بده، یه داستانی که بد ساخته شده، به هر شکلی نگاش بکنید بد ساخته شده، حتی اگر در نهایت جذاب باشه. و ما با شناخت داستان خوب در واقع داریم مغزمون رو، ذهنمون رو مجهز میکنیم به این که بتونیم داستان بد رو تشخیص بدیم. و این فقط در عرصه ادبیات و نقد نیست، در روزمره هم ما آروم آروم یاد میگیریم که داستان بد رو تشخیص بدیم و اون داستان بد رو کنار بذاریم، پیش نباشیم و دقیقاً به اون میگن خرافات. من یه همچین فکری دارم نسبت بهش. سوال آخرم، مضرترین خرافه‌ای که کماکان درگیرش هستیم رو چی میدونید؟ بهش فکر نکردم. یعنی ممکنه که حالا بعد از اینکه این مصاحبه تموم شد برم بشینم فکر کنم بگم چه حیف شد که اینو نگفتم. ولی آنچه که بی واسطه به ذهنم رسید، مضرترین خرافه اینه که در هر کاری یا به هر صورتی مردها از زنها بالاترن. یعنی یک تفاوت ارزشی بین مردها و زنها وجود داره. به نظرم هنوز هم مضرترین خرافه بشر اینه. عجیب ترینشون چی؟ عجیب ترینشون چشم زخمه. عجیب ترینشون چشم زخمه. یعنی اینکه ما اینجا راجع به یکی صحبت میکنیم، یه اتفاقی اونجا برای یه نفر دیگه میفته. حقیقتا چیز عجیبیه. من هرچی بهش فکر کردم نفهمیدم حتی اونایی که اولین بار اینو به وجود آوردن اصلا ساختار ذهنشون چجوری بوده، یعنی به چی داشتن فکر میکنن که الان برای حواس پرت کردن حواس به تخته هم میزنن. البته یه دونه دیگه عجیبم خود طالبینی، یعنی اینکه فلانی که مثلا این چند میلیون نفر، چند صد میلیون نفری که تو یک ماه به دنیا اومدن به هم شبیهن، اینم خیلی چیز عجیبیه واقعا، در حالی که هیچ دو نفری به هم شبیه نیستن. اون چیزایی که یادم میاد. هر دوشون هم خیلی سخت جانن و استقامت دارن و اون مسئله چشم زخم شاخ و برگم پیدا کرده. یعنی بعد از اون به این نتیجه رسیدن که اگر اسمنت دود بکنی خب این جلوگیری میکنه و خب حالا اگر اسمنت دود نکردی و اتفاقی افتاد اونم یه شاخه دیگه داره. شما باید بالای سر اون فردی که چشم زخم خورده با یک سکه تخم مرغ بهش کنی و اسم بیارید و این هر جا که ترکید این ادامه داره. بله همینجوریه. یعنی بالای سرش تخم مرغ میشکنن، یه سکه میذارن و یک لیست اسامی بهش میگن فکر میکنی کیا تو رو چشم زدن، یه لیستی فراهم میکنن و این هر اسمی رو که میخوان یه فشار ریز به این میدن و هر جا که این تخم مرغ منفجر شد به این نتیجه میرسن که اون اسمی که قبلش بیان کردن کار همونه. و خب شما میتونید تخمین بزنید که این تا کجا میره و بعدن قضاوت نسبت به اون آدم بنده خدا که میاد توی منزل اون آدم به چه نقاطی خواهد رسید. سپاسگزارم از اینکه دعوت من رو پذیرفتید. من سوالات متعددی پرسیدم از شما. اگر مبحثی بود در رابطه با خرافات که من چیزی نپرسیدم اما میخواید بیانش بکنید، میکروفون در اختیار شماست. دم شما گرم به خاطر دعوتتون. خیلی برنامه خوبیه و من کیف میکنم میام با هم حرف میزنیم. نه بحث دیگه ای نمونده. فکر میکنم برای همین برنامه کافی بود. حالا اگر دیدیم که پرسشی پیش اومد، سوالی مخاطبای عزیز داشتن، اون موقع حالا راجع به یه موضوعی حرف میزنیم و عمیق‌تر میشیم توش اگر بحثی بود. دم شما گرم. سپاس از محبت شما که دعوت بنده رو بازم پذیرفتید و امیدوارم که این محتوا به شما کمک کرده باشه که کمی به سلاح تفکر انتقادی مجهز باشید. فیوز ششم هفته آینده از دست ندیدش. میبینمتون.